هیچگاه گفتم فیلم خوب چیه؟ گفت سناریو کارگردانه. به کورنر جمال ساداتیان خوش اومدید. من که برای خودم که فیلم نمیسازم. آقای ساداتیان امروز به استودیو کوزی کورنر اومدن تا با هم در مورد نقش تهیه کننده در سینما صحبت کنیم. ما الان 40 ساله داریم این پیچاره می‌کنیم، هنوز به مقصد نرسیدیم. ببینیم تفاوتش با سرمایه‌گذار در چیه. مثلا تهیه کننده از حوزه اندیشه حرف میزنه، سرمایه‌گذار از حوزه پول و مادیات حرف میزنه. در مورد کارنامه کاریشون صحبت کردیم. خب مثلا قصه‌ای که 2 سال پیش برای من جذاب بوده امروز ممکنه دیگه اون جذابیت نداشته باشه. بر اساس چه موضوعاتی فیلمنامه‌ها رو انتخاب میکنن و به سمت تولید اون فیلم میرن؟ هر اندیشه اگر بتونه خودش رو درست مطرح کنه حتی یقین تو جذب مخاطبش میتونه موفق عمل کنه. در مورد بالا و پایین هایی که توی فرآیند تولید باهاش مواجه میشن گپ زدیم. چه تأثیری داره؟ مثلا چقدر مردم استقبال میکنن؟ در مورد فیلم تازه‌شون زن و بچه صحبت کردیم که به تازگی در بخش اصلی کن رقابت کرده. تیمایی که میرن تو اروپا مسابقه میدن برای قهرمانی میرن، ولی اینی که قهرمانم نشن که قهرمانیشون چیزی کس نمیکنه. در مورد حواشی که اونجا براش به وجود اومد و 2 قطبی که شکل گرفت صحبت کردیم. خب ما تو ایران 0 و 100 شدیم. اومدیم عمیق‌تر شدیم تا ببینیم آقای ساداتیان بر اساس چه خواسته ها و دغدغه هایی فیلمسازی رو داره ادامه میده. تو حوزه هنر قریحه خیلی تاثیر داره. حضورش در فضای فرهنگی و آموزشی چه آورده هایی براش داشته. فیلمای خوب مثل اون چشمه هست، مثل اون قنات هست، مثل اون مدرسه هست، میتونه یه جای موثر باشه. اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و آقای ساداتیان همراه باشید. فیلم‌هایی که از حوزه اندیشه حرف میزنه غالبا شما که رو صندلی بلند میشید تازه ذهنت انقدر درگیر فیلمه تازه دارید بهش فکر میکنید. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی یادآور میشم ما در کوزی کورنر هدف بین‌المللی شدن رو داریم دنبال میکنیم. کمکمون کنید کامیونیتیمون رشد پیدا کنه و مخاطبمون گسترش پیدا کنه تا بتونیم سریعتر به سراغ چهره‌های غیر فارسی زبان بریم و از اونا دعوت کنیم تا با هم در کوزی کورنر گپ بزنیم. بریم ببینیم با آقای ساداتیان در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم، بعد از اون میبینم. خیلی خوش اومدید آقای ساداتیان. اول از همه متشکرم. اول تبریک میگم. فیلم زن و بچه کار شما و سعید روستایی توی کن توی لیست 22 تا انتخاب شده. قبل هر چیز خیلی دوست دارم با هم در مورد این صحبت کنیم که تفاوت تهیه کننده و سرمایه گذار چیه، چون خیلی ها به اشتباه فکر میکنن تهیه کننده و سرمایه گذار یکیه و تهیه کننده صرفا فقط داره پول تولید فیلم رو تامین میکنه. آیا اینطوره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. البته خب خیلی جاها شاید تهیه کننده و سرمایه‌گذار غالبا یکی باشن، ولی سازوکارش یه کمی متفاوته. یعنی خب تهیه کننده کسی هست که باید قصه رو انتخاب بکنه، کارگردان رو انتخاب بکنه. از ظن من تعریفی که خودم از فیلم دارم اینه که میگم خب یک تهیه کننده موفق اینه که باید بتونه قصه‌شو درست انتخاب بکنه. اگه قصه‌شو درست انتخاب بکنه بر اساس این قصه باید کارگردانش رو انتخاب بکنه. کارگردانم که اگه درست انتخاب کرد حالا دیگه باید کنار کارگردان یه مشاور خوب برای کارگردان باشه. شما چون اندیشه یعنی تخصص یک، همونطور که شما فیلم بردار، صدا بردار، همه اجزای یک فیلم رو استخدام میکنید برای فیلم، خب کارگردانم استخدام میکنه. خب اون توانایی یا کارگردان رو وقتی شما استخدام کردید دقیقاً باید بذارید اون مندیاتش رو خودش پیاده کنه. قدیما خیلی مد بود، مثلا وقتی که آدم میرفت دکتر مثلا به دکتر تجویز میگه آقا یه قرص رو بنویس، اون آمپول رو بنویس، اون خب میگه اگه تو بلدی خب چرا اومدی پیش من؟ خب میرفت همینا رو مصرف میکرد. خیلی چیزا تخصصی شده. وقتی آدم اون تخصص رو به استخدام خودش در میاره دیگه باید در خدمت اجرای اون چی میگن پرده ثالث باشه. ما خب اشکالش این شد که بعد از انقلاب، شاید قبل از انقلاب هم خب یه سازوکاری داره، ولی بعد از انقلاب چون تمام شیرازه همه چی به هم خورد، بیشتر سینما نیاز داشت به سرمایه گذار. وقتی که نیاز داشت به سرمایه گذاری که فیلم ساخته بشه، بعد یه بخش از اون بدنه سینما مونده بود، ولی سرمایه گذاراش، تهیه کنندگانش تقریبا از بین رفته بودن یا ممنوع کار شده بودن یا خودشون کشیده بودن کنار. چون دنبال سرمایه گذار میگشتن، هر آدمی با هر تخصصی چون علاقه من بود که تو سینما سرمایه گذاری کنه، خب اینو بهش میتون دادن
و مجوز مثلا تهیه کنندگی هم بهش دادن. حالا البته الان کسی بخواد به عنوان تهیه کننده وارد بشه خب واسه یه سازوکاری گذاشتن، ولی قبلا این شکلی نبود. ولی نه، خیلی کاملا دو تا دنیای متفاوتی دارن. مثلا تهیه کننده از حوزه اندیشه حرف میزنه، سرمایه‌گذار از حوزه پول و مادیات حرف میزنه. یه نکته که تو کارنامه شما جالبه، فیلمایی که انتخاب کردید یه حدی از استاندارد بالاتر بوده، همه یه دسته. یعنی این مدل نیستش که آدم ببینه یه فیلمی خیلی به قول معروف اوت داره میزنه، خارج از اون چارچوبه. شما ساختار خاصی برای انتخاب فیلمنامه ها و ورود به فیلمی دارید؟ خب من واقعیتش کار اصلیم سینما که نیست. یعنی بالاخره شما وقتی که یک کاری رو انجام میدین که باید امرار معاش ازش بکنید، خب فرق میکنه. آدمایی که میخوان امرار معاش بکنن دقیقاً دنبال اینن که امروز نیاز جامعه چه شکلیه، گیشه چه جنس فیلمایی رو میطلبه. خب معمولاً سمت و سوشون برمیگرده به سیستم‌های اقتصادی که هر زمانی خب متنوع بود. من عموما زمانی که وارد سینما شدم هدفم این بود که خب بالاخره ما توصیه دینیمون هم این هست که روزتون رو 3 قسمت بکنی، 8 ساعت کار کنی، 8 ساعت استراحت کنی، 8 ساعت تفریح کنی. خب مثلا تو اون حوزه تفریح ما کجای قضیه قرار میگیریم؟ حاکمیت که خب اصلا توجهی به این قضايا نداشت. خب ما به واسه که انقلاب شد جنگ بود، توجه به جنگ بود، بعدش مثلا توجه به بازسازی کشور بود. بازسازی کشور هم باز مسیر طبیعی خودش رو طی نمی‌کرد. با حاشیه‌هایی که داشت همیشه نیمه جنگی بود کشور. تو این حالت خب اون حوزه انترتینمنت رو غالبا حاکمیت خیلی بهش توجه نداشت، یا حتی یک جریان فکری هم که در کشور بودن این جنس انترتینمنت رو اصلا قبول نداشتن. حالا به خاطر نوع هیجانی که انقلاب ایجاد کرده بود و جنگ ایجاد کرده بود، اون نسل جوان اون روز خب بیشتر معطوف شده بود به جنگ و جبهه و اینا. ولی به محضی که جنگ تمام شد خب همون بحث نسل‌های زد و بتا و آلفا و چه این چیزایی که تعریف کردن، هی داشت اینها فاصله هاشون با اون هسته اصلی حاکمیتی که اول انقلاب بود خیلی داشت فاصله هاشون بیشتر میشد، مطالباتشون داشت فرق میکرد. خب بالاخره هی تکنولوژی که تو دنیا وارد عرصه زندگی مردم میشد، خب این تکنولوژی ها خب خیلی ذائقه مخاطب رو تغییر میدن. خب اون نسل جوان دیگه فاصلهش از اون شعارها و ارزشها و اینا هی داشت فاصله هاشون بیشتر میشه، اصلا مطالباتشون داشت فرق میکرد. ولی خب توی حاکمیت اون طرز تفکر بسته‌ای که مثلا به قول خودشون روی ارزش‌ها داشتن متمرکز می‌شدن، خب هی داشتن این فشاره رو بیشتر میگن. به همین دلیل ما خب هر روز که زمان یا هر چی زمان بیشتر می‌گذشت این شکافه داشت بیشتر می‌شد، لج و لجبازی‌ها داشت بیشتر خودشون نشون میداد. شاید با همین نگاه بود که ما اون ارق ملیمون رو از دست دادیم. ما تقریبا الان من از ظن من ارق ملیمون خیلی تو کشور یا بین رفته یا خیلی نحیف شده. نتونستیم مردم رو درگیر اداره کشور بکنیم، چون اصلا حاکمیت با دست خودش این مردم رو پوش کرد، از حاکمیت دور کرد. خب این شکاف‌ها که ایجاد میشه، خب مردم هم سعی میکنن خودشون برای خودشون برنامه‌ریزی کنن. مثل بچه‌ای میماند که میگن بچه ذات بچه، اینی که همیشه ولش میکنی تا چشم باز میکنی یه جایی داره یه دسته گلی با آب میده. به همین دلیل میگن بچه رو با سرگرم کرد. نقش حاکمیت‌ها اینه که باید مردم رو سرگرم کنن، براشون برنامه داشته باشن، یه کمی چی میگم با مطالبات مردم کنار بیان، اصلا نیازهای درونی مردم چی هست. بالاخره زمانها فرق میکنه دیگه. خب چرا مثلا تو غرب و اینا میبینیم اینقدر برای اوقات فراغت، مثلا شما مثلا توی چی میگن وین که میری یا تو لندن که میری یا تو پاریس که میری، اصلا اینقدر تنوع این انترتینمنت ها زیاده، به خصوص اوضاع فرهنگی. نقاشیش دنیای خودش رو داره، موسیقیش دنیا خودش رو داره، تئاترش دنیای خودش رو داره. برای تمام سلایق جامعهشون می‌بینی برنامه وجود داره. آدم‌ها مثلا میتونن، ولی خب ما اینجا حتی مثلا تیپایی مثل منم که به عنوان بخش خصوصی دلمون می‌خواست یه کاری واسه جامعه‌مون بکنیم، غالباً با یک موانعی مواجه بودیم. نه تنها من، خیلی از دوستان و همکاران من خب میگن که هر توسعه اقتصادی یه به هم ریختگی اجتماعی داره. این به هم ریختگی اقتصادی خب باعث میشه که یه عده به پولهای بادآورده میرسن، یه عده به خاک سیاه میشینن. خب این تعارضی که تو جامعه ایجاد میکنه، خب تو رفتار خب بالاخره بزه‌های اجتماعی تو این بحران‌های اقتصادی ایجاد میشه.
خب این همه ما معضل اجتماعی تو سطح جامعه داریم. خب اینا خیلی موسوژه‌های خوبی هستن که میتونن دستمایه کارهای هنری قرار بگیرن، به خصوص سینما که انقدر خب حاکمیت از اولش هم تقریبا یه دستور عمل داشت، همه چی رو توجیه کنید فلان کنید، ولی خب مطالبات جامعه این بود که یک سخنگویی داشته باشه. این سخنگو میتونه هنرمندان باشن. خب ما مثلا قبل از انقلاب تقریبا مرجع هر جا مردم کم می آوردن، حس می‌کردن که ظلمی بهشون شده و قانون نمیتونه ازشون حمایت کنه، مثلا فکر می‌کردن یه آدم‌های امینی مثل روحانیتی وجود داره، به اونها مراجعه می‌کردن. ولی ما خب بعد از انقلاب اینم از بین بردیم، حزبی که نداریم، هیچی نداریم. یعنی شاید مثلا الان این سلبریتی‌های هنری ورزشی گاهی مثلا از چون موقعیت‌های اجتماعی دارن، خب یه حرفایی رو میزنن که مردم دوست دارن، خب بیشتر مردم چون میگم دهن اینا نگاه میکنن، از اینها حمایت میکنن. خب دیدیم حتی توی مقاطع اینا هم از کار انداختن، یعنی نذاشت، یعنی جامعه یهو به شدت احساس منزوی بودن و تنهایی میکرد. حالا لابلای این همه نیاز و مطالباتی که وجود داره، گاهی مثلا بعضی فیلم ها رو آدم میتونست با تمام این سختی ها و ممیزی هایی که تو کشور وجود داره، بعضی وقتا میشد مثلا یه قصه هایی رو انتخاب کرد که حالا یه نقد اجتماعی داشته باشه یا که موضوع اجتماعی رو دستمایه قرارش بده. خب اینا وقتی که میاد بعد میدیدیم که خب مخاطباش کم نیستن تو جامعه، یعنی مثلا مردم استقبال میکنن. این موضوع اجتماعی با سرگرمی در تضاد نیست یه مقدار؟ لزوما این که خب نگاه کنی همه آدم ها به سرگرمی فکر میکنن. خب یه عده میرن تئاتر آزاد میبینن، دوست دارن مثلا بر اساس ذائقه فکری که دارن تئاتر آزاد میبینن، حالا حرفایی که تو تئاتر آزاد گفته میشه. خب یه عده برای یه چیز دوست دارن میرن تئاتر کلاسیک ببینن. شما یه زمانی واسه که وقتتو پر کنی میری پاورقی بعضی مجلات زرد رو میخونی، بعضی وقتا میشینی رمان‌های خیلی فاخر رو میخونی. بس سر این که اون اوقات فراغت رو همه میخوان پر کنن، حالا در کنارش چه نتیجه هم میخوان بگیرن. به نظرم خب اونم برای سلاق فکری فرق میکنه. به نظرم نه، این سینما موسیقی خب ضمن این که خب یه حرفایی یا چیزای، حتی بعضی وقتا حتی مثلا تو شعرهای موسیقی هم بعضی وقتا یه شعرهایی هستش که از این حالت عادیش خارجه، بالاخره یه تلنگرایی داره به یه بزه‌های اجتماعی میزنه. یا مثلا نقاشی‌ها بعضی وقتا اینطوریه، تئاترامون بعضی وقتا اینطوریه، موسیقیمون بعضی وقتا اینطوریه، سینما که حالا یه کمی فراگیرتره بعضی وقتا اینه. بله بعضی فیلم‌ها صرفا سرگرمیه، بعضی فیلم‌ها ضمن که سرگرمی هم هست بالاخره یه تلنگرایی هم به یه مسائلی میزنه. هر کسب و کاری، هر جریان اقتصادی وابسته به سرمایه و پول هم هست دیگه. چیزی که داره بهمون نشون داده میشه از بعد از انقلاب، حتی قبل انقلاب، فیلم‌های طنز، فیلمایی که جنبه سرگرمی بالاتری داشتن تا فیلمایی که داشته نقد اجتماعی رو انجام میداده، یک جدیتی درش بوده، پرفروش‌ترن. خب نیاز این رو شما احساس نکردید که برای اینکه بتونید این جریان رو ادامه بدید، فیلم‌های بیشتری تولید کنید، نیاز دارید سمت فیلم‌هایی هم برید که پرفروش بشه؟ من اصلا منکر اون نیستم، بالاخره فیلم‌هایی که طنز هستن مخاطب بیشتری رو تو سطح جامعه دارن، من اصلا منکر اون نیستم. ولی حتی فیلم‌های اجتماعی من میگم خب یه جمعیت ما جامعه با جمعیت 90 میلیونی یا یکم پایین و بالا، اگر ما هر اندیشه رو تولید کنیم نتونه 2-3% جامعهش رو تحت تاثیر قرار بده، القاعده اون هیچ وقت موفق نبوده. حتی مثلا افکار نهدیسمی هم که وجود داشته، خب این همه مکاتب در طول تاریخ اومدن رفتن در یه ادواری مثلا کلی طرفدار داشتن، ولی در مرور زمان فیض شدن از بین رفت. حتی مثلا از افکار مارکس، خب بالاخره این شالوده پایه‌گذاری از به کمونیست روسیه و روسیه با این اهداف بالا اومد و واسه اینکه بتونه اهدافش رو پیاده کنه چقدر جنگ را انداخت، چقدر کشتار را انداخت، چه ولی بالاخره بعد 60-70 سال یواش یواش نزول کرد و تقریبا فیض شد، از بین رفت. حالا بحثم سر اینه که شما هر اندیشه حتی باطل هم که داشته باشه، اگر نتونی درست مطرحش کنی، نتونی اون 2-3% رو تحت تاثیر قرار بدی، قطعا از ریشه حتما چیز دیگه موفق نبودی. ولی من عموما فیلمایی که ساختم تا حدودی موفق شده طرفداراشو جلب بکنه. بالاخره میگم دیگه تو این جامعه 90 میلیونی 80 میلیون رو در مرور زمان از مثلا ما انقلاب که شد 35 میلیون بودیم، الان خب 90. خب بالاخره در اثر مرور زمان تونسته مخاطب خودش رو پیدا کنه. من خب فیلمایی که ساختم عموما خیلی متضرر نبودم به لحاظ اقتصادی. شما حتی متر 6.5 من که شما ببینید،
خب یک فیلمی بود، خب خیلی فیلم راحت و نرمی که نبود. خب این فیلم تو عید نوروز که قطع یقین مردم نیاز دارن یک زمان مفرحتری رو داشته باشن، با وجودی که 3 استان ما سیل هم اومده بود و کشور خیلی تو حالت استیبلی هم نبود، ولی فیلم اکران شد، مخاطباش رو جلب کرد، خیلی هم خوب داشت انجام میشد. فقط یک کمی هم مشکل اساسی ما وسطای فیلم خوردیم این که کپی فیلم ما توسط کپی که داده بودیم وزارت ارشاد اومد بیرون و قاچاق شد. وقتی قاچاق شد به خاطر اون علاقه و که تو سطح جامعه هم وجود داشت به شدت تو شبکه قاچاق توزیع شد و مردم خیلی سریع تونستن فیلم رو ببینن. رو فروشش از نیمه اکران خب رو فروش فیلم خیلی تاثیر گذاشت و عملا اونجا بود که ما متضرر شدیم. ولی با این اوصاف ما اون سال گرانترین فیلم سال رو ساخته بودیم ولی خب ضرر نکردیم. با توجه به حتی این حادثه هایی هم که بالا سر فیلم ایجاد شده بود، میگم با وجودی که مردم رو عید باید زمان مفرحی رو می‌داشتن ولی خیلی از فیلم استقبال کردن. فیلم شب میخوام بگم حالا چه اون چه بررنگ ارغوان چه چهارشنبه سوری، حالا اون کاری که من کردم دارم مثلا همکاران منم خب فیلم‌های خوبی داشتن که اون فیلم‌هاشون هم خیلی فیلم‌های نرمی نبود با این اوصافی که جناب عالی میگی، ولی خب تو زمانهای خودش تونسته بودن مخاطبای خودشون رو جذب کنه. من به نظرم هر اندیشه اگر بتونه خودش رو درست مطرح کنه قطع یقین تو جذب مخاطبش میتونه موفق عمل کنه. من برمیگردم عقب نگاه میکنم میبینم مثلا وسط جنگ دهه 60 ما فیلمایی داشتیم که 8 میلیون بلیت میفروخت، 3 سال 4 سال اکرانش طول میکشید. بعد امروز رو نگاه میکنم با اینکه تعداد فیلمای تولیدی داره بالاتر میره، هیچ وقت همچین تجربه‌ای نداری که حتی بگی که مثلا 2 میلیون بلیت یه فیلم جدی فروش داره، انقدر مخاطب میتونه به گیشه ببره. شما یا ذهنتون درگیر این نمیشه که روی چه فیلمی، روی چه فیلمنامه‌ای سرمایه گذاری کنم که مخاطب بیشتری رو جذب کنه؟ من خودم خب بحثم سنه که در درجه اول باید یک موضوع عرض کردم، باید یه موضوع اجتماعی یا نقدی یا موضوع اجتماعی، من اونطوری فکر میکنم. منتها حالا اون موضوعی رو که فکر میکنم درسته باید مطرحش کنیم. خب حالا این مهمه که تو چه ظرفی آدم اینو بریزه که اون ظرفه بتونه یک ظاهر بزک شده تری هم داشته باشه، چون بالاخره مخاطبا که میرن با سلیقه مختلف میرن. خب یه لایه اولی داشته باشه، یه کمی ترتمیزتر باشه، حالا آدم بر اساس انتظاری که داره لایه‌های دوم و سوم فیلم هم بتونه استفاده کنه. چرا اون لایه‌های اولیه فیلم هم خوب باید بهش توجه بشه. بالاخره یک آدمایی ممکنه صرفا سینما رو برای سرگرمیش انتخاب کرده باشه، میخواد بره فیلمو ببینه، خیلی فیلم میگم کول و سرد و پلانای کشدار و مثلا اینطوری نباشه. اونم بالاخره مخاطبای خودش رو داره، ولی برای اون عوام جامعه اون جنس فیلم‌ها خیلی جذاب. میدونی چرا این سوال برام طرح میشه؟ چون دارم میبینم مثلا توی 4-5 سال اخیر یهویی پخش کردن آهنگای لس آنجلسی قدیمی توی سینما مد شده. یک چیزهایی ترند میشه. مثلا چه میدونم اواخر دهه 70 اوایل دهه 80 یه سری کاراکترهای زن آزادتر و آزاداندیش و مستقل مثلا مد شده بود. شما به نظرم میرسه مثلا دنبال روی اونا نیستی، انگار یه خط فکری ثابتی رو برای خودتون در نظر گرفتی که هم بیاید روی یه مقوله‌ای سرمایه گذاری کنید، نور بتابونید، هم کمک کنه یه قشر خیلی خاصی رو تحت تاثیر قرار بده. انتخاب شده دارید عمل میکنی؟ قطعا اینطوریه، چون من خب خیلی سناریو دستم میرسه مطالعه میکنم. خب بیشتر سناریو هم خب بر اساس آدمایی که می‌نویسن خب همش اونا هم دارن رصد میکنن، میگن چی بنویسیم که بتونیم مثلا تهیه کننده‌ای رو قانع بکنیم که بیاد روی فیلممون سرمایه گذاری کنه. به طور مشخص خب تو 3 سال گذشته یا 4 سال گذشته خب شرایط سینمایی ما خیلی محیط چیز بسته تری داشت، شرایط بسته تری رو داشت. مثلا فیلم‌هایی که یک لازم مجوزی که روی بله فیلمایی که از برای همین تعداد طنزا میره بالاتر. بله دیگه همینو می‌خواستم بگم، فیلمایی که از حوزه اندیشه حرف می‌زدن اصلا تو وزارت ارشاد جایگاهی نداشتن. من خودم مثلا 2 تا فیلمنامه فرستادم، خب با وجودی که خودم رو خیلی تهدید کرده بودم، چون بعد از متر 6 و نیم چند سالی بود کار نکرده بودم، گفتم مثلا یه کاری رو شروع کنیم. با توجه که می‌دونستم وزارت ارشادم چه فضایی داره، خب خودم رو خیلی تهدید کردم، قصه‌ای رو انتخاب کردم شاید مثلا از 20 10 من بود 50% هستن. ولی با این حساب گفتم ببین 2 تا قصه فرستادم ارشاد 2 تاش رد شد. یعنی با وجودی که خودم رو اینقدر تهدید کرده بودم ولی هر 2 تاش رد شد.
خب به همین دلیل دیدم که خب اصلا من جایگاهی ندارم که بخوام کاری بکنم. و همین دلیل خب سینما رو هم که شما نمیتونید چیز کنید. باید مثلا یه چیزایی رو بسازی که بالاخره چرخه اقتصاد سینماداری ما هم معیوب نشه. خب به همین دلیل مردم هم نیاز دارن، یه جوری هم مردم هم باید سرگرم که خب به همین دلیل وقتی که این نیست میشه اون شیر بیال دومه دیگه. وقتی که این نیست باید یه چیزی جای گذاشت اون جسته. خب ما همین مثلا زن و بچه رو خب تو دولت قبلی بعد از 5 ماه ما نتونستیم مجوز بگیریم. اوه. یعنی مثلا مسئول وزارت ارشاد خیلی ما پیگیری کردیم، هی ارجاع می‌شدیم به این و اون دیگه. روزای آخری که دولت قبلی بود خب مسئولین وزارت ارشاد مواد سینمایی رو اصلا گفتن ما نمیتونیم به این فیلم مجوز بدیم و مثلا منتظر بشید ببینید دولت بعدی باهاتون چیکار می‌کنه. موضوعش مگه موضوع حساسیت برانگیزیه؟ نه مثلا خب بالاخره نگاه کنیم ما کشورمون خب به خاطر همین آلارمایی که مرتب پی دارن متخصصین اقتصادی میدن، بالاخره همون حرفی که از امیر فرمودن دیگه بالاخره خیلی شاخصه. وقتی فرق وارد میشه بالاخره اخلاق یا دین یا چی اینا رو خب تحت تاثیر قرار میده. خب بالاخره ما کشورمون مسئول اقتصادی هم دارن میگن دیگه همیشه تو بحران‌های اقتصادی هستیم. این بحران‌های اقتصادی بالاخره یه سری بزاهای اجتماعی، یه سری رفتارهای اجتماعی رو روش تاثیر میذاره. قصه‌ایه که داره از یه جامعه فرودستی صحبت میکنه که اخلاقش کمی تحت تاثیر مشکلات اقتصادی هستش. این رو خیلی دوست دارم. خب اونا خب چیز نمیدن، خیلی این قصه رو خیلی دوست نداشتن. حتی با وجودی که دولت بعدی که اومد خب خیلی لطف کردن، سریع مجوز ما رو دادن، ولی خب یه حجمه‌ای به وزارت ارشاد شروع شد چرا به این فیلم مجوز دادیم. معلوم بود اون تیمی که خودشون نمیخواستن این فیلم ساخته بشه، حالا قدرت اداری نداشتن، هی سعی میکردن از ابزارهای قدرتی که تو کشور وجود داره استفاده کنن، فشار بیارن مثلا چرا این فیلم ساخته شده، چه و چه و چه. این دو طرز تفکر وجود داره دیگه. ولی به نظرم اون که جناب علی اشاره میکنه خب برای من مهمه. من دنبال نیستم که حتما فیلم بسازم، دنبال اینم که چی میخوام بسازم. حالا ممکنه تو 1 سال 2 تا فیلم بسازم، ممکنه 3 سال 4 سال مثلا فیلمی نسازم، بستگی داره اون قصه‌ای که میخونم بتونم باش ارتباط برقرار کنم. تا حالا پیش اومده که به عنوان تهیه کننده برید به یه فیلمنامه‌نویس سفارش پروژه‌ای رو بدید؟ چرا پیش اومد مثلا یه خط قصه‌ای خوشم اومد، مثلا به نویسنده گفتم بره بنویس، رفت نوشت اومد، رفت نوشت اومد، دیدم نه این خطه برام جذاب بوده، این بنده خودم مثلا متوجه نشده من چی دارم میگم و یه مثلا دلخوری هم ایجاد کرد. مثلا اون مدعی شد که من 6 ماه 7 ماه وقتمو گذاشتم چرا مثلا فلان. بعد آخرش به این نتیجه رسیدم اینم روش شاید خیلی جذاب نباشه. مثلا اونی که شما میرید تو این همه کتاب منتشر میشه، خب هر آدمی بر اساس ذائقه خودش بره یه چیزی تموم شده ای رو بگیره بیاره که دیگه حالا نهایتا اونجا حالا 5% 10% آدم بخواد توش دخل تصرف کنه. ولی اینی که خب تو یه چیزی تو ذهنت اینو منتقل کردن به طرف مقابل ممکنه یه کمی سخت باشه، یعنی اون هماهنگی به وجود نیاد. برای همین پس از اونور که داره میاد انگار شست‌ورفته‌تر و جمع و جورتره. آدم بخونه مثلا 80-90% مورد توجه قرار بگیره، خب دیگه حالا ممکنه یا کوچولویی هم مثلا بعدا آدم بشینه صحبت کنه، سلیقه‌ش رو مثلا منتقل کنه. حالا که تهیه کننده نقش این رو داره که هم سرمایه رو جذب کنه، هم کسب و کور رو دور هم جمع کنه، هم امکانات رو فراهم کنه برای تولید، آیا میشه بهش یک نگاه خلاقانه داشت بگیم تهیه کننده یک کار خلاقه داره انجام میده؟ قطع یقین اینطوریه. یعنی اگر مثلا فونداسیون اصلی یک کار قصه است دیگه، چون به هیچگاه گفتم فیلم خوب چیه، گفت سناریو کارگردانه. یعنی شما اگر نتونی قصه تو درست انتخاب بکنی، شما اگه یه صورت مسئله غلط باشه چجوری میخوای اینو حلش کنی؟ شما یه صورت مسئله غلط رو پیشه چی میدونم انیشتن هم بذاری پیشه، نمیدونم هر کسی بگذاری، قطع یقین وقتی صورت مسئله غلط باشه. ما بعضی وقتا قصه هامون شاکلش غلطه، بعد هی سعی میکنیم اینو بزکش کنیم. وقتی یه بزکش میکنیم در نمیاد. خب تماشاچی ممکنه تخصص نداشته باشه ولی ضمیر ناخودآگاهش کار میکنه. بسیاری آدم‌ها رو شما بهش میگی مثلا این تابلو، این شعر، این فیلم چطور بود، مثلا یا میگه خوب بود یا میگه بد بود، نمیتونه فیلم رو اجزاش رو تحلیل کنه، ولی اون ضمیر ناخودآگاه بهش میگه که این خوبه یا بده. اینه که باید آدمی که کارش رو اگه بتونه درست انجام بده، خب این ماندگاریش بیشتر میشه، آدم‌های بیشتری رو میتونه. چون واقعا افراد مثلا یه کلمه تستی خوبه یا بده میتونن اینطوری قضاوت. ولی عموما فیلمایی که نمیفروشه آدم با یه کمی هم ما تخصصی تر نگاه کنیم میبینیم خب
یه جاش لیب میزنه دیگه، مثلا یه جاش اشکال داره، یه جاش چیزی که با مردم نمیتونه ارتباط برقرار کنه. وقت شما خودتون توی داستان چقدر ورود میکنید تو سناریو برای اینکه بهتر بشه؟ آیا اصلا کارگردانا، فیلمنامه‌نویسا آمادگی و پذیرشش رو دارن؟ خب عرض میکنم وقتی که یه قصه رو آدم میخونه یعنی 80% رو قبول کرده که مثلا خریده، حالا مثلا 15% بالاخره فلیکسیبل دیگه، میشه حرف زد اصلا. خب وقتی من قصه رو انتخاب میکنم میدم دست کارگردان دیگه، خب اون کارگردان نقشش دیگه از این به بعد بیشتره، چون اون باید برداشتش رو از قصه رو به تصویر تبدیل کنه. خب سلیقه هم توش حاکمه، برداشت‌های علمیش هم توش حاکمه. اونجا دیگه یه کمی رایزنیه. نه من اونجا خیلی سختگیری نمی‌کنم دیگه، وقتی یه قصه رو قبول کردم گاهی مثلا نقطه نظراتمو میگم، حالا ممکنه قبول کنم، کارگردان ممکنه قبول نکنه. یکی از نکته‌های کلیدی که من پشت صحنه کارهای شما دارم میبینم اینه که خیلی بازی رو جدی میگیرید و فراهم میکنید تمام امکاناتی که کمک کنه به واقعی تر شدن فیلم، روایته. برای مثال مثلا برای متر 6.5 کامل لوکیشن زندان رو مثلا بازسازی کرده بودید، کارتون خوابا رو جمع کرده بودید، از همه جای تهران آورده بودید. چقدر براتون اهمیت داره که به واقعی ترین شکل ممکن این به تصویر کشیدن رخ بده؟ چرا انقدر طبیعی بودن و واقعی بودن براتون اهمیت داره؟ خب بالاخره طبیعی بودنش اینه که یه قصه درست آدم‌ها میشینن تو سینما فیلم میبینن، ولی باید خیلی اون رو طبیعی تصور کنن. بالاخره وقتی که قصه های جدید میاد مردم میشینن میبینن، یه جاهای زندگی خودشون رو توش بگردن پیدا کنن. این نقدای اجتماعی عموما این شکلی، آدم‌ها یه جای زندگی خودشون رو توش پیدا کنن. اگر زندگی خودشون رو توش پیدا کنن، سمپاتی پیدا میکنن، 4 نفر دیگر هم توصیه میکنن که بیاد اثر رو ببینه. خب همون بحث‌های فیلم‌های سرگرمی، خب صرفا تا تایازه مردم میرن 4 تا جوک بشنون بخندن، براشون مفرح میان بیرون، واسه یه تغییر ذائقه‌ای دادن. ولی فیلم‌هایی که از حوزه اندیشه حرف میزنه، غالبا شما که رو صندلی بلند میشه تازه ذهنت انقدر درگیر فیلمه، تازه دارید بهش فکر میکنید. مثلا معضل اجتماعیش چی بوده، معضل سیاسیش چی بوده، چه خب ذهن شما رو خیلی درگیر میکنه. شاید من مثلا به رنگ ارغوان یک زمانی که بعد 5 سال اکران شد، یا دوستی زنگ زد فلانی، من آخرین ساز بود رفتم تو جشنواره فیلم رو دیدم، بعد که از سالن اومدم بیرون 2-3 ساعت تو خیابون قدم زدم، انقدر مثلا فیلم ذهنمو مشغول کرده بود نمیتونستم برم خونه، رفتم 2-3 ساعت قدم زدم تا این تنشین بشه، ذهن منو کمی آزاد کنه. خب فیلمایی که از حوزه اندیشه حرف میزنن غالبا اینطوری، یا حالا متر 6.5 باز مثلا، چون اینا که مثلا میزنم چون برای من مستعد دارم عرض میکنم. خب خیلی‌ها یه چیزایی از زندگی خودشون یا دور بریاشون رو تو فیلم دیده بودن. مثلا یکی از سینمای خود ما بچه‌ها تعریف کردم، گفتن سانس آخر بود، وسط فیلم دیدیم یه پسر جوانی همینطوری عربده کشید از رو صندلی بلند شد، تو سالن اومد تو لابی چیز، هی با صدای بلند داد میزد که ای خدا چرا. خیلی مضطرب بود. بعد دور و بریاش هم اومدن بیرون. بعد معلوم شد که تقریبا زندگی ناصر خاکزاد برادرشه و یه برادر داشته این شکلی، واسه که خب مشکلات اقتصادی داشتن، واسه که خانواده را مشکلاتشون رو نجات بده میره میفته تو کار مواد و چند محموله ظاهرا جابجا کرده بوده. هرچی هم درآمد داشته تزریق خانواده میکرده، که این داداشی میگفته ای کاش این واسه خودش یه جوراب خریده بوده، ای کاش برای خودش مثلا یه پیرن خریده. یعنی معلوم بود هرچی درآمد کسب میکرده و گرفته بودن اعدامش کرده بودن. و این دقیقاً مثلا این بخشی از فراز فیلم زندگی مثلا خودشون رو تصور. خب من خیلی کسای دیگه هم خب میشنیدم یا میدیدم، خب میدیدم که هر کدوم یه چیزایی از فیلم، این که زندگی اون بود، اون که شباهتی به اون زندگی. ولی خب اینها اون عواقب نهاییش هم خب در فیلم، خب ممکنه هر آدمی یه فرازی رو ببینه، فیلم خب 0 تا 100 رو چون به تصویر میکشه، اینی که اون راه کج به مقصد نمیرسه دیگه، آخرش مثلا منتج به یه مثلا میگه اون جونش از دست بده، اعدام بشه. اون صحنه ها ممکنه آدم ها اونشو تو زندگی شخصی خودشون نبینن، فکر کنن قصر در میرن چه، ولی فیلم وقتی یه همچین تلنگرایی میزنه شاید تاثیرگذاریش بیشتر باشه. آدم ها 0 تا 100 یک مثل سیمولاتوری میمونه که میخواد خلبانیت بگیره، میره میشینه توش همه چی رو اونجا تست میکنه. خب تو سینما میشه 0 تا 100 یک قصه رو اونجا تجربه کرد. نکته جالبی اشاره کردی، فیلمنامه اون فیلم با اینکه اورجیناله و اقتباسی نیست
ولی برای یک سری آدم‌ها ممکنه زندگی واقعیشون بوده باشه. نه نگاه کن، سینما قطع و یقین برای نویسنده غالبا از محیط‌های خودش الهام میگیره. ممکنه مثلا یه قصه ترکیبی از 10 تا 12 تا حادثه باشه، ولی توی یه قصه اینا رو کنار هم میذارن که مثلا مال یه قهرمانه. ولی عموما چه شعرش، چه نقاشیش، غالبا آثارهای فاخر تاثیرگذار همه الهام گرفته از محیط‌های پیرامونیه. و اینی که خب مثلا آقای روستایی برای من تعریف میگم، گفت خیلی اینا رو من مثلا دیدم، میشناسم، مثلا یعنی الهام گرفته از اون. از زیست خودش بوده، تجربه شخصش بوده. شما تو کارنامه‌تون یه اقتباس هم دارید، جام درن اگه اشتباه نکنم. وقتی این دوتا رو مقابل هم قرار میدید، یعنی سینمایی که فیلمنامه اوریجیناله با فیلمنامه‌ای که اقتباسیه، کدوم به نظرتون جذاب‌تره برای شخص خودتون؟ یا کن من که برای خودم که فیلم نمیسازم. من اگه محصولی رو تولید میکنم مثل یه واحد صنعتی میمونه، سعی میکنه بهترین جنس ممکنه رو به بازار عرضه کنه. بحثش اینه که مصرف کننده چی، و اون سعی میکنه برای جامعه رو شناسایی کنه، نیازاشو چیز کنه، محصولی رو تولید کنه بده که مردم مصرف کننده وقتی که میبینن براشون مطبوع باشه. من واقعیتش بعضی وقتا فکر میکنم مثلا قصه هایی رو که میخونم، خب با اینقدر سرعت تغییرات اجتماعی تو جامعه ما زیاده، خب خیلی مثلا قصه‌ای که 2 سال پیش برای من جذاب بوده امروز ممکنه دیگه اون جذابیت نداشته باشه، چون حس میکنم جامعه از اون عبور کرد. اگه اون ما بسازیم دیگه برای جامعه جذابیت نداره. قصه هایی برای جامعه جذابیت داره که مردم تو زمان حالشون باشه، یا اینکه مثلا بعداً قراره مثلا بعد 6 ماه 1 سال دیگه مثلا تو اون فضا قرار بگیری. جام درون یه حسی رو برای من داشت، مثلا فیلم‌های مثل متر شیش و نیم یه حس دیگه رو داشت. خب جام درون خب داشت یک تحول اجتماعی تو حوزه زنانه رو مثلا تو 50 سال اخیر یا 60 سال اخیر رو تصویر می‌کشید که رفتارهای اجتماعی مثلا ارباب رعیتی مثلا 60 سال پیش با زن چه شکلی بوده، امروز مثلا جامعه بر اساس این توسعه و این شعارها و چه تغییرات اجتماعی برش حاصل شد. حتی مثلا جامعه سنتی ما زن رو همین امروز که جامعه تو دنیا اینقدر مثلا از حقوق زنانه داره تعریف میشه، جامعه سنتی هنوز نگاه‌های قدیمی خودشون نسبت به حوزه زن داره. ولی خب تو اون فیلم، تو رمان خب داشتیم بحث میکرد که مثلا دختر اون رعیت آیا حق حیات داره یا فقط یه ابزاره. خب این تغییره رو من دوست داشتم مثلا برای جامعه مایی که دخترای مثلا جوان ما اینا بدونن که مثلا مادرانشون در 60-70 سال پیش، مادر بزرگاشون حتی تا 60-70 سال پیش تو چه فضای اجتماعی قرار گرفتن. خب این موضوعات اجتماعی و تاثیرگذار که شما انتخاب میکنید حساسیت برانگیز هم هست دیگه. قطعا یقین اینطوریه، بله. یعنی میخوام بگم که خب بستگی داشته همیشه به فراز و فرودهای مدیریتی که تو وزارت ارشاد بوده. خب فرض کن یه زمانشون برای انگرقام میسازی، زمان آقای خاتمی، اواخر دولت آقای خاتمی مثلا یه گیر میکنه، بعد 5 سال طول میکشه مثلا دولت آقای احمدی‌نژاد میاد آزادش میکنه. مثلا خب بالاخره حاکمیت ما خیلی این نقدای اجتماعی رو دوست نداره که غالبا هم همش تذکرایی که از بالا تو کشور تزریق میشه، فیلم‌های امیدوار کننده بسازید، چیکار کنید. این فیلم‌های امیدوار کننده چقدر برای مردم میتونه جذاب باشه، چون مردم به کرات همین سخنرانی‌های امیدوار کننده رو دارن میشنون و واقعیت‌های زندگیشون هم میبینن. خب خیلی نمیتونن اینا رو کنار هم بذارن. ولی خب سینما مگه بخواد اونطوری حاکمیتی حرف بزنه، قطعی یقین همون که میفرمایید جذابیت مثل مردم نداره. زمانی یک فیلم برای مردم جذابه که سخنگوی مطالبات مردم باشه. چرا سینمامون انقدر یواش و یک نواخت داره پیش میره؟ چرا هیچ اتفاق تازه‌ای، هیچ خلاقیت تازه‌ای آدم توش نمیتونه پیدا کنه؟ یعنی ما اگه با هم دست فرمون دولت قبلی می‌خواستیم حرکت بکنیم، قطعا یقین فیلم چیز زن و بچه ساخته نمی‌شد. وقتی ساخته نمی‌شد ما این هیجانی رو که حداقل حالا کاری ندارم امسال جشنواره کن یه 2 قطبی تو کشور درست کرد، ولی مردم خب توجه باید داشته باشن، اونایی که خیلی افراطی دارن حرکت میکنن. چون خب بعد ما داستان مهسا امینی رو داشتیم، بحث تنش حجاب و بی‌حجابی و حجاب اختیاری. خب بالاخره اینا تو جامعه حاکمیت یه سری قوانین داره، مطالبات مردم یه شکل دیگه است. خب ای کاش مثلا این فضایی که الان درست شده هر آدمی بر اساس سلیقه خودش هر جور دوست داره زندگی کنه، و همون آدم‌هایی هم که حجاب اختیاری رو میخوان داشته باشن، خب بدونن این جامعه ما یه جامعه سنتی، باید یه چیزایی رو رعایت کنه. خب
من خودم به شدت امروز افکار قبلیم خب خیلی افراطی‌تر بود، ولی امروز خیلی متعادل‌تر دارم فکر می‌کنم. آقا می‌فهمم جامعه رو که نمیشه به زور اداره کرد. باید هر آدمی بر اساس چی میگن تمایلاتش حرکت بکنه. خب توی سینما ما متاسفانه این وضعیت رو داریم دیگه. ما همیشه مثلا همین الان دولت مثلا اعتدال سر کار هست، شعارهای مثلا مردم سالاری فلان داره میده. ما اون جریانات افراطی که همیشه تو اقلیت بودن رو که از دست ندادیم. اونا همیشه هستن، تلفن‌هاشون کار میکنه، قدرتاشون کار میکنه، فشارهاشون هنوز بالا سر سینما هست. ولی میخوام ساده ترینش رو بگم. من میخوام بگم که حتی همین فیلم زن و بچه که الان رفت کن و برگشت، حالا جایزه نگرفت ولی حداقل تو 1700 تا فیلمی که کاندید و حضور در جشنواره کن بود، خب 22 تا انتخاب شده. خب یکیش این فیلم بوده. خب به نظرم تا اینجاش افتخاری بود برای سینمای ایران. خب دیدیم دیگه چه دو قطبی وحشتناکی درست شد که مثلا دنبال چیه؟ چرا آدم نتونه جشن بگیره 2 تا فیلم از ایران رفته باشه؟ چرا یکی رو بزنی، یکی استقبال کنی؟ خب بالاخره میگم 2 تا چیز دیگه به جریانات افراطی وجود دارن که مثلا چرا تو این فیلم مثلا شما حجاب داشتی، چرا خب ما تو کشور جمهوری اسلامی داریم زندگی میکنیم، بالاخره یه سری ضوابطی داره. همونطور که کارگردان هم اعلام کرد گفت انتخاب من حجاب نبوده، ولی خب بالاخره ما تو این ضوابطی رو داریم تو این کشور چون داریم کار میکنیم. رسمی باید یه ضوابط، غیر رسمیش اینه که مردم تو خیابان حجاب ندارن، ولی رسمیش اینه که شما تو بعضی وزارتخونه ها مخوایم بری حتما باید به درش مثلا یه چیزی رو سرتون بندازه. یعنی تو خیابون میتونی حجاب نشته باشی ولی تو آموزش پرورش میخوای بری، تو دادگستری میخوای بری که نمیذارن بی حجاب بری. خب میخوام بگم که خب این تعارض الان تو کشور ما وجود داره. خب بالاخره تو کشور هم برای ساخت فیلم یه سری ضوابط وجود داره، بالاخره اون حداقلش رو باید رعایت کرد دیگه. خب این دو قطبی الان وجود داره. این 2 قطبی کمک میکنه به فروش فیلم یا آسیب میزنه به فروش فیلم؟ علاقه میتونه یه جایی آسیب بزنه. بله یه جایی میتونه آسیب بزنه. ما مثلا سر فیلم به رنگ ارغوانمون خب پایان دوره آقای احمد نژاد بود، دوره انتخابات دوره دومش بود. خب ایشون دور و بریاشون علاقه‌مند بودن این فیلم رو حل بکنن. ما هم خوشحال شدیم، گفتیم مشکلات نمایش فیلم رو حل کردن. بعد خوردیم به داستان 88 و اینا. خب همین که تو سطح جامعه پخش شد که مثلا مشکلات اداری فیلم و مثلا تیم آقای احمد نژاد حل کردن، خب به شدت فیلم مورد تحریم و مثلا خب طبیعی هم هست که یه بخشی از جامعه واکنش منفی نشون بده. این که یه چیز طبیعیه. من میگم ما تو ایران 0 و 100 شدیم، یعنی سعی نمی‌کنیم کنار هم بیایم با هم تعامل بکنیم. البته یه بخش اعظمش رو من تقصیر حاکمیت میدونم که با ساز مردم نمیرقصه. یعنی خیلی یعنی مردم رو شرطی کرده. هر چیزی که هی میاد مقاومت میکنه مردم رو شرطی کرده. مثل ماهواره. آقا این ماهواره تکنولوژی نیاز جامعه است، اینقدر سر به سرش نذارید. هی یه جریانات افراطی تو کشور، نه حتی آدمایی که تو حاکمیت هم اومدن مصلحانه حرف زدن و گردونه حذفشون کردن که چرا شما داری مصلحانه حرف زدن. ولی آخرش اینقدر مثلا اون جریانات افراطی به نیروی انتظامی فشار دیدیم که راپل میکردن، نمیدونم چی بله. آخرش چی شد؟ هیچ کاری نتصویر. یعنی شما در مورد نیاز و مطالبات مردم که نمیتونه مقاومت بکنه. یه چیز فراگیری میشه نیاز مردم که دولت که نمیتونه جلوشو بگیره. خب الان این بحث حجاب هم چیزی شد که دولت خب نتونست، نیاز جامعه، فشار جامعه بود. خب ببینید خب مثلا به چه قیمتی این که مردم بیان تو جامعه بخوشونه. مثل این مونه که بچه یه سری نیازی داره، پدر مادر میخوان در مقابل نیاز بچه مقاومت کنن. خب چی میشه؟ خانواده یا باید اگه بخوام پدر مادر مقاومت بکنه، خونه باید هر روز متشنج بشه، یا آخرش باید مثلا پدر مادر کوتاه بیاد. خب بهتره که با رغبت تغییر رو قبول بکنن. اگه بخوام با رغبت هم قبول نکنه، همیشه این حتی اگه تحمیلی هم بهشون بشه، خب این شکافه بین پدر مادر و فرزندا وجود. جامعه ما متاسفانه همچین شکافیش چیز شده. جامعه را فهمیده که هر چیز رو بخواد باید به زور از مثلا حاکمیت بگیره. مثل بچه‌ای که قهر میکنه، چیز میکنه، شرطی شده هر چی میخواد اگه بهش ندنی باید یه داستان. حاکمیت ما بر اساس نیاز جامعه حرکت نمیکنه. متاسفانه اینه دیگه. و عوارضش هم دیدین چقدر کشور خسارت دید. ولی باز ما می‌بینیم که یه سری اقلیت بسیار بسته هنوز دارن دنبال اینن که مثلا بریم حجابو به زور به سر مردم. که چی؟ دوباره شکاف و دوباره مثلا اختلاف و دوباره چه
بعدم اون حجابی که به زور داره سر افراد گذاشته میشه چه تأثیری داره؟ مثلا میگن شما اگه میخواید نماز بخونی، نماز با خلوص بخونی، یعنی باید براش اعتقادی به نماز خوندن داشته باشه که بتونه با خدا یه معاشقه معنوی داشته باشه. ولی که به زور بخواد خب چپ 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 میره 4 کلمه حرف میزنه، خب چه تأثیری میتونه تو زندگی اون آدم داشته باشه؟ درصدی که خب بعد مثلا همینطور که الان هست، خب اونی که حجاب دوست داره حجابش رو، اونم که دوست نداره خب نداره دیگه. تو صحبتاتون یه اشاره داشتید که به عنوان تهیه کننده یک موضوع اجتماعی مثلا ذهنت رو درگیر میکنه، میری سمت تولید کردنش، باید حواست به این باشه که جلوتر رو هم ببینی هنوز اون دغدغه اجتماعی هست یا نه. از 0 تا 100 یه فیلم، یعنی از زمانی که ایده اولیه، طرح اولیه به ذهنتون میرسه یا به دستتون میرسه تا زمانی که فیلم داره اکران میشه، این بازه زمانی چقدر داره طول میکشه؟ مثلا 5-6 ماه. کلش 5 شو؟ 5-6 ماه. یه وقتی شما قصه رو انتخاب میکنه، کارگردان انتخاب میکنه، خب میره تو پروسه تولید دیگه. خب تولیدش که انجام میدی برای نمایش و اکرانش اونم چیه؟ 3-4 ماه بعدش اکران. خب چجوری باید نبض جامعه رو بشناسی که موضوعی که امروز داری انتخاب میکنی 1 سال دیگه هم براش کار کنه؟ اونم تو این جامعه‌ای که خودتون اشاره داشتید سریع داره تغییر میکنه. من خب حالا چیز نیستم، یعنی خیلی همه جامعه رو توش نیستم، بالاخره طیف‌های مختلف یا چی میگن یه جایی هم شاید خط قرمز هم باشه که نباید وارد بشه، ولی چون میدونم کشور ما یا آتش زیر خاکستره، چون بر اساس همین اعلامی که کردم، مثلا خب رئیس قوه قضاییه زمان اعلام که ما 2.5 برابر استاندارد جهانی پرونده قضایی داریم. خب این یعنی نشون میده جامعه ما آتش زیر خاکستره. حالا دیدم توی شبکه‌های اجتماعی مثلا چیز بود که مثلا کشور اروپایی زنداناشون رو دارن تبدیل به هتل میکنن و ما توی ایران هم تو داریم زندان میسازیم. بحران اجتماعی زیاده. غیر از این خب قطع یقین هر آدمی هم حتما به یه سری کلاهبرداری ها و به چیزای خودی اشاره بکنه، به قول سینمایی فلاش بک بذاره. زمان قبل از انقلاب ضریب اعتماد اجتماعی 55-6% بود زمان قبل از انقلاب. خب ما انقلاب کردیم، یه شعار انقلاب فرهنگی هم دادیم، حتما می‌خواستیم اینو به 100 نزدیکش کنیم. الان ضریب اعتماد اجتماعی زیر 10. یعنی من خودم شاید تا 10 سال پیش خیلی خوش‌بین بودم، من که هرچی میگفتم راست میگه. به قدر چوب خوردم، یعنی الان من هر جای اعتماد کردم تو قوه قضاییه پرونده قضایی دارم. یعنی سرم کلاه گذاشتن اینا. پرونده‌ای دارم مورد 15 سال پیش، هنوز تو قوه قضاییه داریم پلای دادگستری رو بالا پایین می‌ریم، صرفاً هم به خاطر اعتمادی که کردم. خب من خیلی تماس ندارم ولی میفهمم کشور آتش زیر خاکستر. خب این نسل زد و چه یک دنیای خودشونو دارم، هم که تو اونها حضور ندارم. ولی هر از چنگایی با این کلینیک‌های مشاوره‌ای با بعضیاشون میشینم گپ میزنم که مثلا خلاصه الان فضای عمومی کشور آدم میتونه از مراجعات اونا بفهمه. حالا رابطه‌های زن شوهری، خیانت‌ها و چه. خب وقتی که آدم میشینه با اینا حرف میزنه واقعا آدم وحشت میکنه. ما یه پوسته‌ای داریم تو کشور خیلی گل و بلبل، همه چی عالی، همه چی، ولی وقتی که این هر چی تو رونش میریم اینه واو چه خبره، هر چی لایه‌های درونشون میریم اون خیلی فاجعه است. یعنی خیلی این که میفهمه چجوری خب بالاخره آدم بگرده میتونه. خب یه کمی چیزم هستش دیگه، کنجکاوی هم هست، یعنی من خب اون کنجکاوی رو دارم چون توی حوزه‌ای هستم که خب سعی میکنم فضای فرهنگی کشورم رصد بکنم. آدم میفهمه، مثل اینه که شما اگر سرما بخوری 2 روز بعدش تب میکنه، 3 روز بعدش چیزی علائمی به شما نشون میده. مثل همون داستان مشهوری که دیگه نشسته رو درخت داره میبره، خب میدونی که این میفته، یعنی یه چیز طبیعیه. یعنی نیست که آدم بتونه بگه که مثلا ضریب هوشی، نه، تو شما رو شاخه نشستی ببری خب میفتی، صدمه میبینی. آدم دقیقا میبینه که نشستیم رو شاخه داریم میبریم. یعنی به خصوص من برای حوزه‌ای که میخوام فیلم قصه انتخاب بکنم، خب این برام مهمه که یکمی با دقت بیشتری جامعه رو رصد بکنم، ببینم قصه مجموعه قصه هایی که دستم میرسه کدوماش رو باید انتخاب بکنم بسازم که بدونم مورد توجه مخاطبم قرار میگیره. یعنی یه قصه رو بسازم که ببینم جامعه 2 سال پیش ازش عبور کرده، امروز دیگه اون قصه چه جذابیتی میتونه برای مخاطب داشته. حالا که اینقدر فاصله هست بین اون نگاه حاکمیتی و اون چیزی که دیدش مثلا مجازه با چیزی که توی زندگی واقعی آدم‌ها دارن تو سطح جامعه تجربه میکنن،
شما تا کجا اینطوری میبینی که برای تولید حتما از مسیرهای قانونی آدم اقدام کنه و پیش بره، با مجوز بخواد تولید کنه؟ خب نگاه کنید، من خب فیلم رو دارم برای یه جامعه خودم میسازم. خب یه زمانی مثلا یارو میگه خب حالا بعضی فیلم ها با قول خودشون زیرزمینی میسازم، به ایران فکر نمیکنم، همش دنبال یعنی که این فیلم با پوز زیرزمینی ساختم بریم خارج، مثلا تو جشنواره ها چه و چه و چه. اون یه بحث خودشو داره که مثلا وارد من چون عموما سعیم اینه که فیلمی بسازم که مردم برن ببینن، تو جامعه خودم برن ببینن. خب بالاخره باید یه ضوابطی رو رعایت بکنم و غیر از اون باید یه پیگیری ها رو برای خودم متصورم که آدم با کفش آهنی بپوشه و بتونه پیگیری کنه و این فیلم رو از مثلا موانعی که براش ایجاد میشه بتونه عبور بده. خب نمیشه بدون مجوز بری بسازی بعد بری اون موانع رو؟ نه. اصلا نمیشه. چون شما اگر پروانه ساخت داری میری تو پروانه نمایش گیر میکنی. شما اگر بدون پروانه ساخت بسازی که دیگه این گزک رو دادی که آقا همونطور که ساختی برو مثلا. بله. آخه یه موضوعی که وجود داره، خط قرمز شفافی هیچ وقت نبوده. یعنی مدیر به مدیر، دولت به دولت هی بالا پایین شده. خب وقتی که این خط کشی و مرزگذاریه دقیق نبوده، اون تولید کننده، اون کسی که میخواد کار خلاقه انجام بده، حالا نویسنده، کارگردان، نمیدونه اینو میشه ساخت یا نمیشه ساخت. با این عدم شفافیت خب چجوری باید کارش رو پیش ببره، ایده هاش رو عملی کنه؟ سخته، خیلی سخته. هیچ راه حلی یعنی چیزی نیست؟ یا دستور عملی مثلا توی مکالمات و گفتگوها آدم متوجه میشه، میتونه انتقال بده؟ حتما باید بره هم زمان، وقت، انرژی، هزینه رو تحمیل کنه به خودش، بعد بیاد فوقش مثلا. خب باید این ریسک رو قبول کنید. شما نگاه کنید، من میرم متر 6.5 میسازم، همه ضوابط وزارت ارشاد رو رعایت کردم، پروانه ساخت گرفتم، پروانه نمایش گرفتم و نیروی انتظامی میاد یا مثلا با فیلم مشکل پیدا میکنه و قدرت هم داره، سعی میکنه جلوی نمایش فیلم رو بگیره. و اینو ما اصلا تو تحلیلامون هم نداشتیم که مثلا ممکنه نیروی انتظامی خودش مگه درگیر نبود تو؟ نه. به عنوان مشاور و اینا، منظورم کنار پروژه مگه نبود؟ چند تا ابزار اینا که می‌خواستیم، ولی وقتی ترکیب شد قصه رو دیدن، این بنده خدا کارشناسا با فیلم نامه مشکلی نداشتن که داشتن کمک میکرد ناجی هنر، ولی مثلا رئیس رؤساشون با فیلم مشکل داشتن. حالا کیا بهشون خط داده بودن یا تحلیل داده بودن، و هر دلیلی خوب ورود کردن، خب یه تنشی هم درست کرد دیگه. تو ایام جشنواره خب فیلم شرایط خیلی نرمالی رو هم سپری نکردی که متشنج. خب میخوام اینم بگم که یا اینکه شما با چه ضوابطی، ما خیلی مشکلمون این هست که اینطوری نیست که حالا شما رئیس وزارت مجوز ساخت گرفته، مجوز نمایش گرفته، خب اینا امینای حاکمیتی ان دیگه. خب بالاخره درست یا غلط الان حاکمیت، وزارت ارشاد و رسمیت شناخته پذیرش رفته تو مجلس رأی گرفته، رهبری تایید کرده، چه خب اینم یه سلسله مراتبی داره دیگه. معاون سینمایی کاشته اون بالاخره یه سلسله مراتبی داره، شورای پروانه ساختی داره، شورای پروانه نمایش داره. خب اونا تشخیص دادن که این حتی از منظر شما این کار غلط، ولی اون تشخیص داده که این کار درسته باید بره. ولی خب مثلا بالاخره نیروی انتظامی هم قدرتی داره، ابزاری داره، فلان داره، خب میاد مثلا خب این تنش درست میکنه، هی شور کن صفر کن، میشه نمیشه، امروز اکرام میشه فردا نمیشه، چه. خب دیدیم که تو ایام جشنواره مثلا تو اون سال چه مشکله. یا اینکه فیلم به رنگ ارغوان میاد، باز همین پروسه رو طی کرده، ولی مثلا هم وزارت اطلاعات میاد مثلا خب با فیلم ارتباط برقرار نمیکنه، مثلا منتج به چیز بشه. یا مثلا فیلم‌های دیگه‌مون هم رنگ ارغوان فکر کنم اکران هم شد روزه اولش پایین کشیدن. نه به یه اکران هم نرسید. یه هفته قبل از جشنواره چیز شد دیگه، منتج به این شد که مثلا ما دایره زنگی رو داشتیم تو اولین اکران، یه انگایی به فیلم زدن، هم تو اولین اکران فیلم توقیف شد. حالا بعدش باید هی بریم رایزنی کنیم، بگیم آقا اون تصوری که شما از فیلم دارید، تصویر ما این شکلی بوده که رفتیم فیلم رو ساختیم، با تصویری که شما دارید. خب غالبا آدم‌هایی که خیلی دلواپسن، که ما کم آدمای دلواپس تو ایران نداریم، همیشه اون چی میگن بخش خالی دیوان رو میبینن، همیشه بدترین تحلیل ها رو دارن، بدترین تصوراتی رو ترسیم میکنن از یک اثر که هیچ با واقعیت ها مثلا سینک نیست. خب الان مثلا پرفروش‌ترین فیلم ها رو وقتی داری نگاه میکنی،
به قول شما 2% 3% جامعه رو داره تحت تاثیر قرار میده و به عنوان مخاطب جذب میکنه. این میزان از نگرانی بیش از حد خود چیه؟ آیا اون تاثیر مثلا 40 سال پیشو داره سینما که هنوز نگاه وحشتناکیه که الان میاد جامعه رو مثلا متحول میکنه، آشوب به پا میکنه؟ شما ببینید تمام فیلم، حالا من که این فیلم خودم مثل میزنم چون اینا ریشه هاشو میدونم بیشتر. مثلا شما ببینید آدم برفی چه حاشیه‌هایی تو کشور درست کرد، بعدش که اکران شد چی شد؟ یا مارمولک اون همه حاشیه درست کرد، بعد اکران شد چی شد؟ خیلی حالا یه سری فیلم هایی که هی مثلا تو مزان اتهام قرار گرفتن، بعد وقتی که این غبارها خوابید و آرام شد و اینا گفتن اتفاقا مثلا جزو فیلم‌های فاخر من الان دارن از اینا نام میبرن. یعنی تمام فیلم‌هایی که به عنوان مثلا ضد ارزشی ازشون نام میبردن، وقتی که این غبارها خوابید و اینا مشکلات اکرانشون حل شد، دیدیم همه به عنوان فیلم‌های فاخر مثلا فلان. حالا یه محدودیتی هم که وجود داره و ممکنه خیلی از آدما حواسشون بهش نباشه، خود مخاطبه. مثلا حواشی که سر شوکران به وجود اومد، اعتراضاتی که پرستارا انجام دادن. یعنی یه تهیه کننده، یه فیلمساز ذهنش باید در آن واحد درگیر 1000 تا موضوع باشه. اول باید به این فکر کنه که قصه‌ای که داره روش کار میکنه 1 سال بعد که میخواد به دست مصرف کننده و تماشاچی برسه هنوز کار کنه. بعد باید نگران بحث‌های مجوزی و تایید و اجازه برای اکرانش باشه. از اون طرف باید نگران اینم باشه که مخاطب نیاد یه بازخورد عجیب غریب بده. کار رو خیلی محدود میکنه. با این محدودیت چطوری باید پیشرفت کار کرد؟ خب بالاخره وجود داره، یا شما نباید چیز بشید کار کنید، یا مثلا اگه کار میکنی باید مثل اینی که شما رفتی جبهه باید داری هم میدان مین عبور میکنی، هم میدان خب بالاخره تو جبهه‌ای که شما دارید میرید یه کمی وقتی بحرانیه، این که باید بدونی یک ترکشی میخوره، یه خطری رو شما رو همیشه داره همراهتون هست. آیا با این فرض میخوای وارد بشی یا نمیخوای وارد بشی؟ بالاخره عموما آدمایی که رزمندن وارد میشن میدونن یه خطر. شما وقتی میخوای فیلم‌هایی تو این جنس بسازی و فضای نگران کننده هم که میدونید بالا سرش هست رو باید باش کنار بیایید و بدونید چطوری میتونی از این میدان مین عبور کنید. تو میدان مین اگر کوشیدن بی احتیاطی بکنی مین منفجر بشه خب بینت میبره، ولی اگر خیلی بطی و نرم و خیلی با حوصله ممکنه سالم بتونی از این میدان عبور کنی. این که شما جنس فیلم ها مشخصه، ما در مجموع سال در بهترین شرایطش سالی 5-6 تا فیلم داشته باشیم که این همچین فضاهایی داشته باشه. اینا خوب باید کارگردان تهیه کننده به قطع و یقین میدانن که برای عبور کردن از این میدان خیلی کار راحتی رو در پیش ندارن، پس باید خودشون آماده کنن بدونن چجوری میتونن این. مثلا من یه خاطره تعریف کنم سر برفی کاشا اون سالی که اکران شد یه انگی بهش خورد، این فیلم ضد خانواده است. چرا؟ زن شوهردا با پسر همسایه رفته مثلا تیکو تاکی پیدا کرد، یه انگی به فیلم ما و 4 تا فیلم دیگه هم زدن. خب حاشیه‌هایی درست کرد. تو جشنواره خب مورد خیلی قضاوتی قرار نگرفت و اینا، بعد جشنواره هم اکرانش دچار بلیش. خب من یهو دیدم که یه سری خانواده شهدا رو تحریک کردن آوردن دم ارشاد که بینی خون شهداتون رو دارن از بین میبرن و اینا. بعد خدا اومده بودن دم ارشاد، ما هم خب به تبع آثارمون گیر بود، ما هم رفته بودیم. خب ما شده بودیم اینور ارشاد تظاهرات، اونام شده بودن اونور ارشاد، عین داستان واقعه عاشورا ما کوفیان شده بودیم. بعد هر چی فکر میکردم خب مثلا تو این خانم‌های محجبه که با چه هیجانی فوش میدادن و هیجاناتشون، خب میدم دیگه مثلا من خب خواهرزادم شهید شده، مثلا خواهرم هر جایی که مثلا چیز میشد که خونش بچت داره پایمال میشه حضور داشت، پسر داییم. خب میدم دور بریامون ما این آدما رو داریم که هر جایی که حس میکنن خون شهدای بچه‌هاشون داشت، عزیزانشون داشت پایمال، خب چرا میرین اینا رو تحریک میکنید برمیدارید؟ اینو بنده خدا چه میدونن این فیلم ها هست نیست فلان. بعد یهو دیدم 430 تا هیئت‌های مذهبی تومار جمع کردن که علیه این فیلم ها مثلا به وزارت ارشاد نهیب زدن. گفتم اگر یک دونه از این 430 تایی که این نامه رو امضا کردن فیلمو دیده باشه و این نظرش این باشه، من حاضرم فیلممو اکران نکنم. آخه چرا میرید احساسات این آدم‌ها رو تحریک میکنید؟ خلاصه بعدش سر اکران و این آقای شمقدری گفتش که من یک شورای
مشورتی درست کردم. اگر موافقه اون شورای مشورتی فیلمو ببینه هرچی نظر بود قبول دارم. خب اون شورای مشورتی اومدم فیلمو دیدم. رو اعضاش شما اوکی بودید؟ یعنی بهتون گفتم اعضای اون شورای نه نمیدونستیم کیان. ما گفتیم ریسکو پذیرفتید؟ من ریسک قبول کردم چون اصلا چاره‌ای نداشتیم چون خب کاری نمیتونیم بکنیم. فیلم توقیف شد. گفتیم بریم تو جلسه ببینیم چی میشه. خلاص رفتیم و فیلم که تموم شد بیا صورت جلسه امضا کنیم که این فیلم نمیتونه اکران بشه. خلاصه ما تقریبا 6 بعضو فیلمو دیدن، هر بعضو تموم شد دیگه. تقریبا شاید تا 11 شب داشتیم چونه میزدیم. اونا میگفتن ما میگفتیم می‌خواستن صورت جلسه امضا کنم برن. همون گفتیم بشینید حرف زدید حرف. آخرش گفتیم یعنی می‌خواید فیلمو توقیف کنیم؟ گفت نه ما نمی‌خوایم فیلم توقیف باشه. حالا این پوزم داشتن. گفتیم خب چیکار باید کنیم؟ آخه زن شوهردار با پسر همسایه. گفتیم خب اگه زن شوهردار نباشه میشه؟ گفت آره. گفتم خب اینو صورت جلسه‌اش کنه. اینکه اگه زن شوهردار نشه. آقا ما رفتیم تو فیلم یه دیالوگ گذاشتیم که این گفت من 6 ماه پیش طلاق گرفتم. آقا تمام شد. به همین راحتی. یه دیالوگ ما تو فیلم گذاشتیم گفت من 6 ماه پیش که طلاق گرفتم. یعنی میخوام بگم که اصلا نمیذارن استدلال کنی، حرف بزنی حسی. بعد این حسه رو یه عده میان تحریک میکنن، این تحریکات هم هی منتقل میکنن، نمیذارن بقیه معقول‌تر فکر کنن. ما خب خیلی مثلا به فیلم برنگ ارقام اون همه وا فیلم اومد اکران شد الان به عنوان بهترین فیلم مثلا تاریخ ازش نام میبرن. یعنی مثلا چه میدونم آدم برفی یا فیلم مارمولک یا فیلم چه این کم فیلم نداشتیم که یا مثلا یه زمانی اله فیلم مرحوم آقای مهرجویی چی بود اجارنشینا چه حاشیه‌هایی واسش درست کرد. ولی الان بعد از نمیدونم 40 سال که از فیلم می‌گذره هنوز مثلا فیلم آدم نگاه میکنه انگار مثلا تازه ساختن، هنوز قصهش نوعه هنوز. خب این همه میگم خب عموما بالای سر آدم‌های چی میگم فاخر و فخیم و اینا که حرف واسه گفتن دارن یه کمی حرف و حدیث، بله آدمایی که عموما حرف واسه گفتن ندارن خونسا هستن که کسی بحث و جدلی نداره. اینی که حالا ما این همه شعار انقلاب فرهنگی میدیم، خب علیرغم این همه شعاری که داریم میدیم اون تریبون آزاد ما نداریم که صداقه مختلف فکری بتونن بیان حرفاشون رو بزنن. چون بالاخره من میگم که آقا یه موضوع فیلم اجتماعی که ساخته میشه ما علوم پایی که نیستیم که بگیم همه جا مکاتب شرق غرب کمونیسم ماتریالیسم چه هر جا بری شما ریاضیات 3 تا میشه 9 تا 2 تا میشه 4 تا همش قاعده‌اش ثابته. یعنی علوم انسانیه که هر آدمی یه جور فکر میکنه یه جور نظر. شما یه موضوع اجتماعی شما همین مثلا متر 6.5 رو بذار وسط جامعه شناس یه جور نظر میده، روانشناس یه جور نظر میده، حقوق هر حوزه علوم انسانی این فیلم رو این واقعه اجتماعی رو یه جور تحلیل میکنه. خب این تریبون تازه موافقاش یه جور میگم مخالفاش یه جور. خب این تریبون ما وقتی یه موضوعی داریم باید بهش تریبون بدیم و این آدمای موافق مخالف بیان در موردش حرف بزنن که اون کالبد شکافته بشه. ما کجا حرفی نمیتونیم بزنیم، مثلا چیزی نداره، همیشه سرکوب همش سفارشی همه. خب این همه پول خرج میکنیم فیلمای سفارشی میسازیم، فیلمای مجانی هم بلیت مجانی هم توزیع میکنید، چه اتفاقی اکران دانشگاهی و مسجدی هم میذارن چه تأثیری داره؟ مثلا چقدر مردم استقبال میکنن؟ یعنی میخوام بگم هی تکرار خطا چی میگن اشتباهاتمون رو داریم مرتب تکرار میکنیم، هی میگیم بعدیش درست میشه مثلا همیشه دیدیم یا آقا یه پیچ داریم این پیچ رو رد کنیم قضایی درست میشه. ما الان 40 ساله داریم این پیچ رو رد میکنیم هنوز به مقصد نرسیم. هی متاسفانه همه چیزا رو داریم دیگه. یه نکته که وجود داره خب سینما نسبت به حتی 20 سال پیش عوض شده، چه برسه 30-40 سال قبل دیگه. تکنولوژی باعث شده که ماهواره اومده، اینترنت اومده، VOD ها اومدن و اون میزان مخاطب قبلی خودش و اثرگذاری خودش رو دیگه نداره. چرا شما هنوز روی مدیوم فیلم سینمایی دارید فعالیت میکنید؟ چرا وارد سریال سازی نمیشید؟ چرا وارد تولیدات دیگه نمیشید؟ VOD تا اونجایی که من میدونم اینا هیچ کدومشون ریسک رو قبول ندارن. یعنی دوست دارن یکمی چون فراگیرترن، دوست دارن دنیای خودشون رو دارن بزنن. خیلی از این جنس فیلمایی که حس بکنن آشوب درست میکنن و خیلی مدیراش علاقه ندارن وارد بشه. الان شما ببینید همین مثلا اخیراً سر همین 2-3 تا سریالایی که یه حاشیه درست میگن، خب مثلا اونم عموما دنیاشون با فیلمای یه کمی جدی فرق میکنه، چون خب حس میکنن که جامعه متولی زیاد داره و احتمالاً بخوام وارد شدن حاشیه‌هاشون بیشتر میشه.
بعدم حالا فیلم سینمایی ما چون مدیریتش دست خودمونه، تکلیفش روشنه برامون، ولی الان میخوایم بریم ما این جنس کار مثلا تو پلتفرم‌ها کار کنیم، حسم اینه که خیلی معلوم نیست ما هم به نتیجه برسیم که بتونیم با هم کار کنیم، چون باید سرمایه‌شون اونا تامین کنن. فکر میکنم یه کمی سخته بسش. اگه ناشر مؤلف خودتون باشید چی؟ اون از اون جنس باشه چی؟ چه می‌دونم یه پلتفرم شخصی خودتون رو بالا بیارید و از اون طریق گرانه اختصاص من الان مثلا تواناییمون به اون نمیرسه که بتونیم بریم یه پلتفرم مستقل بیاریم بالا. مثلا پسر آقای شمقدری مستندسازه دیگه، مستندهای خودش از طریق وبسایت گروهشون و مجموعه فرهنگی هنریشون دارن میفروشن. چقدر مخاطب دارن یا به نظر جنس کارای ما چون اقتصادش گرانتره باید یکم مخاطب فراگیرتری داشته باشه. چرا هنوز دارید ادامهش میدید؟ سوال اصلی اگه فیلمه لحاظ اقتصادی اون بازخورد رو نداره. مثلا پارسال اگه اشتباه نکنم سینمای ایران نزدیک به 2000 میلیارد 2000 میلیارد تومان فروختن. بله. چند درصدش کمدی بود، چند درصدش 1500 میلیارد و 13 تا فیلم کمدی فروخته، 500 میلیارد و 52 تا 51 تا فیلم اجتماعی فروخته. یعنی میانگین 10 میلیارد. یه میلیارد. نه دیگه 500 تا مگه نبود؟ میشه 500 میلیارد دیگه. 500 تا فیلم یا 50 تا فیلم؟ چی معذرت میکنم 50 تا فیلم. آره 10 میلیارد. 10 میلیارد. هزینه تولید یه فیلم فکر می‌کنم الان 10 میلیارد بیشتر بشه. نه اون که 10 میلیارد که 10% ارزش افزوده است میشه 9 میلیارد، 50% سهم ساب سینماست میشه 4.5 میلیارد. یعنی مثلا 15-20 میلیارد خرج کرده 4.5 میلیارد متوسط. ما فیلمایی داشتیم که مثلا گیشه 300-400 میلیونی داشتن. نه خب چرا باید آدم هنوز ادامه بده؟ یعنی چه دغدغه‌ای بالاتر وجود داره که نه تنها فیلم سینمایی کار کنه که تازه بیاد نره سمت کمدی بره؟ نه آخه چرا اون فیلمایی که مثلا نتونستن، من بحثم سر این که میگم توی اگر فیلم درست ساخته بشه باید 2-3% مخاطب داشته باشه. چرا این فیلم‌ها 2-3% مخاطب نداشتن؟ اونو بالاخره باید در جای خودش بهش بپردازه. خوش بحث مفصلی داره مستقل. البته شما خودتون فعالیتی انجام میدید که چه میدونم حواشی ایجاد کنید که مخاطب؟ چرا آدم باید حواشی؟ من خودم همیشه فکر می‌کنم فیلم جدی و از کافی خوش حاشیه داره. حالا دیگه خودمونم بریم بهش تحریکش کنیم که چی؟ چون یا اون ممکنه جدی بشه فیلم دوباره بشه. چیزی که الان داره میبینه مثلا توی ویودیا این مدلیه که برای قسمت اولش میان مثلا نمایشش رو شروع میکنن، بعد یهویی میان توقیفش میکنن، یه هفته 10 روز خبر رسانه‌ای و بمب خبری براش تولید میشه، بعد دوباره اجازه میده. توی فضای سینما از این کارا قدیم اتفاق میافتاد ولی الان نه آخه باید این فضا رو هم درست کنیم. خب باید مثلا وزارت ارشاد هم صحه بذارش. خب بعد یقین شما بری یه شرایط کاذبی درست کنی وزارت ارشاد یه بیانیه میده میگه اصلا به ما ربطی ما مجوز نمایش دادیم بهش بگو بره فیلمش نمایش بده. مثلا شما موتیوازی‌ها چیه دارین در میاری؟ غالبا این حاشیه‌ای که پیش میاد واقعیه تا اونجایی که من خبر دارم، خیلی مثلا چیز نیست. این سختی ها هم وجود داره دیگه. برای مثلا در مورد متر 6.5 گفتید نسخه ارشادش قاچاق شد، دست به دست چرخید، از اونور ماهواره‌ها شبکه‌های ماهواره‌ای پخش کردن، میانه اکران کلا یهویی فروش پایین اومد و زودتر مجبور شدید آره دیگه مجبور شدید تعطیلش کنید دیگه. چه دغدغه‌ای وجود داره؟ چه مسئولیتی و شخص شما برای خودتون انتخاب کردید؟ انگار جنبه مالیه خیلی چیز جذابی نیست. من واقعیتش ابراز معاشم از سینما نیست. حالا کاری که میکنم کنارش فکر میکردم مثلا یه کاری هم توی این حوزه ها داشته باشم، یه پولی رو گذاشتم، خب سعی میکنم اون پول خودش اداره کنه، از بینم نره، چون خب ریسکش به همین دلایلی که گفتم ریسکش به شدت بالاست. یعنی آدم بی احتیاطی بکنه مثل قماربازی میمونه، هی مجبور بره و رو زندگی شخصی آدم هم تاثیر میذاره. خب اگه بخواد زندگی شخصی آدم هم تاثیر بذاره خب آدمو مختل میکنه. ولی حالا من بحثم سر اینه که اگه این پولی که گذاشتم تو سینما فرض کن بسوزه، از سینما میرم زندگی عادی خودمو دارم. ولی اگر زندگی عادی خودمو بزنم تو سینما دست بدم، خب چیکار باید بکنم؟ آخر عمری باید بریم مثلا کجا کار بکنیم که بتونیم زندگی روزمره‌مون رو اداره کنیم. به همین دلیل خب زندگی خب کار کردن ریسکش بسیار بالاست هم که اشاره میکنه. ولی خب من یه پولی گذاشتم، سعی میکنم اون پول رو دارم مدیریت میکنم از بین نره، بتونه همینطوری باریکه خودش رو اداره بکنه.
چه مسئولیت و چه دغدغه‌ای باعث میشه؟ خب همین دلیله که من میگم فرض کن الان مثلا 6:30 جلوی اعتیاد 2 نفره گرفته باشه، یا مثلا چهارشنبه سوری جلوی طلاق 2 نفره گرفته باشه. این فیلمایی که من می‌ذاریم مثلا یه تلنگر اجتماعی زده باشه، یه کوچولویی توی زندگی‌های تاثیر داشته باشه. من میگم اون رسالت اجتماعی که آدم داره رو، خب مثلا اونی که یه آدم میره مدرسه میسازه، یه آدم میره حسینیه میسازه که چی، مثلا فضایی درست کنه 4 تا بچه برن درس بخونن که تو آینده زندگیشون تاثیر داشته باشه. هر آدمی بالاخره یه بخشایی صرفا به پول فکر میکنن. خب یه آدمایی فکر میکنن تاثیرات حضورشون تو این دنیا چی هست. خب یه آدمی شاعر، یا آدم نویسنده است، یا آدم چه خطاط، یا بالاخره آدم به یه جایی یه تأثیری آدم داشته باشه دیگه. خب من حسم این بود که ممکنه تصور اولیه‌ام این بود که خب نقش سینما خب خیلی نقش تاثیرگذاریه، به شرطی که آدم تو این حوزه اندیشش آدم کار بکنه میتونه موثر باشه. یه واقعیت سالاتی واسه خودم میدونم به اندازه‌ای که حالا اگر بتونم کاری رو بکنم. ریسک خیلی بالایی هم قبول نمی‌کنم که زندگیمو روش بذارم. نه، به اندازه‌ای که براش پول گذاشتم اون رو سعی می‌کنم خودش اداره بکنم. یه جورایی هنوز اون دیدگاه ایدئولوژیک قدیم که من به عنوان یه سرباز برم چه میدونم خط اول جنگ وایسم، نگهداری کنم، بعد حالا بیان توی دوران سازندگی باز کمک کنم که کشور ساخته بشه. حالا الان توی بخش فرهنگی اون سازندگی و اون مقاومت رو دارید ادامه میدید. فکر می‌کنم این دیگه بالاخره میگم این رسالت فردیه آره، شماست؟ رسالت فردی خودمه. یعنی من فکر می‌کنم که آدم خب هی بره پول در بیاره. خب من خب یه استانداردی رو واسه زندگی خودم گذاشتم، تو استاندارد داره زندگیم اداره میشه. بیشترش هم نمیگم بده واسم، ولی خب خیلی ولای اینی که خیلی هم داشته باشم ندارم. میگم من که زندگیمون بتونه اداره بشه. بعد خب یک چیزای آدم معنوی هم برای خودش قائله دیگه. یه آدمی ممکنه بره چی میگه، قدیما میگفتن میرفتن قنات میساختن، میرفتن چی میکردن، یا وقفیاتی داشتن چی. من حسم اینه که اون وقفیاتی که مثلا ممکنه آدم تو زندگیش داشته باشه این کاریه که من دارم الان انجام میدم. خب اون وقفیات باید تو زندگی عامه جامعه تأثیری بذاره دیگه. من الان مثلا فکر میکنم فیلمای خوب مثل اون چشمه هست، مثل اون قنات هست، مثل اون مدرسه هست، میتونه یه جای موثر واقعا باشه. مدرسه که آدم میسازه 40 سالی مثلا 50 تا بچه توش فارغ التحصیل بشن. خب یک اثر خوب که شما بسازی، یه تلنگری بزنی که میگن آدم‌ها رو از یک بزهی، یه تلنگری بزنی که آدم‌ها جلوی دنبال یه بزه رو جلوشو بگیره. خب این هم میشه اون واقعیت صالحات دیگه. خب ولی از اون یه حجمایی هم بهتون وارد میشه، اون اشکال مهم نیست که این در سردتون نمیکنه. بعضی وقتا خب بعضی دولت‌ها خیلی اذیت میکردن. یعنی مثلا چیز الان فقط دولت‌ها و حاکمیتی هم نیست ماجرا، یعنی داری میبینی بین خود مردم هم خب تو جامعه هم بود. من مردمش خیلی چیزا میگم. خب تنوع سلایقه، یکی مثلا ما از سکولار افراطی تو جامعه داریم تا مذهبی افراطی، این چیز طبیعیه. من میگم اجراییش نکنیم. اون چیزی که من اذیت میکنه آدم ولی من میگم آقا مثلا یک اثری رو ما بسازیم از این 90 میلیون جمعیت 8.9 میلیون اصلا فوش بدن، نقد بکنن، به ما باب گفتگو رو باز کنیم، بزنیم حرف بزنیم ببینیم چی میگن. خب مثلا خب ممکنه خیلی هاشون مثلا درست بشه. چیزی که زائد فکر بشری که مسئول از خطا که نیستش که. خب ممکنه آدم یه جای اشتباه بکنه یا که جای تنوع سلایق باشه. الان مثلا مذهبیای افراطی ما برسه سکولار افراطی ما فکر میکنن نه، کاملا 180 درجه با هم فرق داره. این از منظر خودش یه استدلالی داره درست فکر میکنه، منظر خودش استدلالی داره درست میکنه. آدم‌ها بر اساس باورهاشون دارن زندگی میکنن. من میگم اون با تریبون آزاد وجود داشته باشه ببینیم در موردش حرف بزنیم که بد نیست که. من اول انقلاب یادم خب مثلا آقای کیانوری، آقای احسان طبری اینا میومدن تو تلویزیون میشستن، شهید بهشتی میومد میشست و اینا بحثای ایدئولوژی می‌کردن. خب خیلی جذاب بود. اون تو دنیای اول انقلاب ما خیلی برای خود من خیلی جذاب، برای خیلی من دیدم جذاب بود. خیلی یکی از پربیننده ترین برنامه‌های مثلا تلویزیونی بود که من خودم یه سری از قسمتایی که آی سروش بود و مثلا میشستن بحث. خب خیلی جذاب. خب ما میگم این تریبون آزاد ما اصلا دیگه الان نداریم. نگاه کنید الان ما نسبت چی شد فاصله گرفتیم از اون فضا؟ الان که فضا باید بازتر هم شد، مخاطبم تشنه‌تر بشه. من متاسفانه نیو کنید ما مثلا آقای مطهری خدا رحمتش کنه خب دو سه تا تذکر داده که میگفتش که اینقدر خرافات وارد واقع عاشورا نکنه. مثلا این روزة الشهدا مثلا 0% همش دروغه، ولی الان عین مدعیای ما هم روزة الشهدا است. مثلا میگفت اینقدر آخوندا بالا منبر
مثلا غیر واقعی حرف نزنه. اصلا ما الان استاد تولید خرافاتیم تا این منو دیدی که تیکه‌هاش تو این شبکه‌های بله. اجتماعی یک حرفایی میزنن که این چه اصلا تو می‌دونم همون اینستاگرام که گفتید من بارها شده تو اکسپلور برای فروش نمیدونم دعا و فلان و بیا وکیل برات استخدام میکنیم فلان میکنیم موکل برات درست میکنیم، یعنی قشنگ انگار کسب و کاره وارد اجتماع هم شده. نه نیا کنی حالا اونجا چیز من میگم آقا ما تو تریبون نماز جمعه تهران داریم تولید خرافات میکنیم و هیچ هم نیست به اینا تذکر بده و یعنی ما 4 تا آدم ادیب نداریم بیان بسنن تو نماز جمعه بشینن حرف بزنن که آقای مصباح داشت قصاله میشستش چششو باز کرد نمیدونم. یعنی میخوام بگم کم مثلا از این حرف. یعنی ما یه دینی داریم زمان است پیغمبره، یه دینی داریم زمان بنی امیه بنی عباس، چون این دینی که بود اینا بر هر حاکمیتی بر اساس سلیقه خودش اینو توش انگولکش کرد. کم و زیادش میگن که بتونه جامعه رو باشه، تولید خرافات و حدیث و فلان. خب یه دونه دین داریم از زمان صفویه که دیدیم اومد دست قاجار اومده دست ما و واقعا اینو بسیاری از این چیزایی که الان بالای منابر میگن خب همونطوری که گفتن مثلا با آران انبا 110 جلده خب بسیاری معتقد بودن این اضافات داره دیگه خیلی روایات. آخه کی باید بشینه که بگه آقا این روایات ها کدومش جعلیه کدومش درسته کدومش غلطه؟ بالاخره 4 تا این همه حوزه علمیه چی میگم به قول خودتون نیرو دارین تربیت میکنین پول دارین خرج میکنین، چرا نمیشینید اینا رو یه کمی واقعیت ها رو یه کمی جدا بکنین از این همه روایت های جعلی؟ خب بسیار از این روایت هایی که الان شما هی دارید امروز ارائه میدید چرا هی میگین حوزه چی دین داره به ضد خودش تبدیل میشه؟ به خاطری که خب آدم این بسیار از این روایت هایی که آدم میشنویم ما که ذبح مذهبی داریم برامون دیگه داره موسیقی تلقی میشه، چه برسه آدمایی که خیلی اعتقادم ندارن با واقعیت ها خیلی دوره. نمیدونم شیره توی تصویر بود، نمیدونم به امام کاظم اهانت کرد، شیره اشاره کرد اومد یارو رو خورد و بعد دوباره خوناش هم پاک کرد و دوباره اشاره کرد. یعنی یه چیزای فیلم شمشیر گرفت گردن فیله رو زد. یا زمان حضرت پیغمبر ظهور امام خمینی یک چیزایی میبافن مثلا. خب اینا خب بیا واکنشش تو جامعه ببینی. خب به حوزه‌ای نگاه شما وقتی یه جایی میری کار میکنی دو ما کار کنی دو ما کار کنی و دستمزد ندن چه حسی بهت دست میده؟ خب ما یه دینی رو داریم ارائه میدیم که هیچ کارکرد اجتماعی واسمون نداره. معلومه که مردم گارد میگیرن چیزی. بعدم نمیایین بگید آقا واقعیتش اینه اصلش اینه نمیدونم فلان. یعنی میخوام بگم این اختلافه باعث شده که الان تو حوزه دین هم میام چه مشکلاتی داشته باشه. حالا این در حوزه تخصصی ما نیست واردش نشیم چون یه انگی هم بهمون میگن هم نمیتونیم. من می‌خواستم اتفاقا بپرسم چرا تو سینما نرفتید به این سمت که فیلمایی از این جنس مثلا تولید کنید که دغدغه‌های دینیتون رو هم نه تا بعد حوزه دینی که ما حوزه اجتماعی داریم حرف میزنیم نمیتونیم بگو کنیم. حوزه دینی یا انگ نمیدونم چیز مثلا به آدم میزنم یا فردا میبینی آدم ها اعدام هم میکنن که مثلا شما یه اصل دینی رو زیر سوال بردی نمیدونم چی کردی خب بالاخره فردا هزار. این خیلی کار خطرناکه. این تخصص من نیست. اینو قطع و یقین آدمای مذهبی که متون دینی رو کار کردن باید بیان حرف بزنن. خب بالاخره هر آدمی هم که الان داره مصلحانه تو این حوزه حرف میزنه اصلا آدم تو تلویزیون اینا نمیبینه، آدم تو شبکه‌های رسمی آدم اینا نمیبینه، همه رو خوننشین کردن دیگه، خیلی اجازه از اندام بهشون نمیدن. این دو قطبی که سرزن وجه شکل گرفته ممکنه آسیب بزنه به فروشش؟ ممکنه آسیب بزنه. ممکنه اصلا باعث بشه توقیف بشه؟ نه توقیف که نمیشه چون مجوز ساخت داره مجوز. نه ما از نظر وزارت ارشاد مسیر قانونیمون رو طی کردیم، ما از نظر حاکمیت مسیر قانونیمون طی کردیم، از جهتش مشکلی نداره. اون دو قطبی که تو سطح جامعه درست شده ممکنه یه مثلا بیان ببینن یا نیام ببینن، اونم حق مردمه که خودشون باید تصمیم بگیرن چی کار میخوان بکنن. ولی بهترینش اینه که آدم چه بحث مخالف داره چه بحث موافق داره بیاد ببینه از نظر خودش ببینه آقا این چیزایی که میگن درسته یا غلطه. چون بسیاری حرفای ممکنه با سلیقه من اینجور نباشه، با سلیقه شما خیلی جور باشه. من میگم به شنیده ها آدم نباید اکتفا کنه، خودش بره ببینه بر اساس برداشت خودش قضاوت کنه. پیش بینیتون برای اکرانش چجوریه فکر میکنید؟ چه خروجی داشته باشه؟ ما یه محتوا داریم، یه تکنیک داریم. من به نظرم موضوعی که دستمایه کارش قرار داده درسته، یعنی تو چارچوب خودش قصه درستیه و به تکنیکی هم خب کارگردان جوانی هستش که بالاخره اونم استانداردهای امروز رو داره، یعنی هم
قصهش هم و تکنیکش هر دوتاش درست عمل کرده. به همین دلیل به نظرم جشنواره کن فیلم رو انتخاب کرد. بالاخره یک بازار رقابت جهانی هستش اونجا و یه استانداردهایی رو فیلم داشته که تونسته تا بخش مسابقه هم خودشو بکشه بالا. پس میشه گفتش احتمالاً اکران موفقی خواهد داشت. باید اکران موفقی داشته باشه، مگر اینکه خدای نکرده تو کشور یه چیز غیر عادی پیش بیاد. مثلا چه میدونم، خدای نکرده میگم، یا حادثه غیر طبیعی باشه که مردم رو اون خیلی تحت تاثیر قرار بده. همین روند امروز کشور رو داشته باشیم، به نظرم به راحتی 4-5 میلیون نفر آدم باید برن ببینن. یعنی به راحتی متصوره که یک فیلم اینطوری رو 4-5 میلیون نفر ببینن. و امیدوارم این اتفاق براش بیفته. برای جوانایی که میخوان بیان وارد حوزه سینما بشن، با این همه موضوعاتی که حالا پراکنده و متمرکزم در موردشون صحبت کردیم، یه نگرانی وجود داره دیگه. فکر میکنید چه چیزی باید تو ذهنشون باشه، خودشون رو برای چه چیزی آماده کنن که حاضر باشن پی همچین فضایی رو به تنشون بمالن؟ نگرانیایی که از سمت مخاطب وجود داره، نگرانیایی که از سمت مجوز و این داستان ها وجود داره، و بزرگترین نگرانی فکر می‌کنم نگرانی که لحاظ اقتصادی براشون وجود داره. با چه روی کرد و به امید چه چیزی باید وارد سینما بشن و چه مسیری رو طی کنن تا بیان واردش بشن؟ به نظرم تو حوزه هنر قریحه خیلی تاثیر داره. یعنی شما باید یه قریحه ضریب هوشی بالایی داشته باشی. من یه مسئله رو بگم. یک خلبان F5 تعریف میکرد، میگفتش که ما قبل از انقلاب مثلا سالهای 50 دبیرستان دکتر حشودی، هدف، خوارزمی، البرز و اینا دبیرستان‌های مشهور تهران بود. ایران داشت نیرو هوایی رو میساخت، دنبال این بودن که بچه‌های ریاضی رو استخدام بکنن که اینا بشن خلبان. خب مثلا بین 4-5 هزار تا دیپلم فارغ التحصیل اون سال، مثلا اشتباه نکنم مثلا معدلای 18 به بالا بیان امتحان ورودی بده. خب همه این مدارس مشهور بچه‌هاشون رفتن امتحان ورودی دادن، توش مثلا حدود 50-60 نفر از بین 3-4 هزار نفر انتخاب شد. اون تو ایران چه کردن با ما و اینا؟ ما رفتیم آمریکا، تو آمریکا دوباره ما رو فیلتر درجه 1 رفتن F14، درجه 2 باز رفتن F4، درجه 3 که ما بودیم رفتیم F5. بعدم سر کلاس خیلی میگم اینقدر فشار زیاد بود که بعضی بچه‌های بریده بودن می‌خواستن ول کنن بیان، اینقدر خسته. یه روز یکی سر کلاس گفت آقا استاد پدر ما در بردیم مثلا چه اینقدر شما نگاه می‌کنم اون روز برگشت که شما فکر کنید یه هواپیما 1.5 میلیون دلار در اختیارتونه تو خاک دشمن مورد اصابت قرار گرفتید. شما تو صدم ثانیه باید بهترین تصمیم ممکنه رو بگیرید، ایجاد کنید بپری بیرون، مثلا بیا چه در صدم ثانیه بهترین تصمیم ممکنه رو باید بگیرید. بعضی وقتا من فکر میکنم اینم حوزه هنر، اون آدمایی که میخوان تولید محتوا کنن باید از یه همچین ضریب هوشی برخوردار باشن، چه به لحاظ قصه چه به لحاظ تکنیکی که میخوان به کار ببرن و این ذهنشون رو به تصویر تبدیل کنن، چی باید بسازن که یهو بتونه این همه مخاطب و سلایق مختلف رو تحت تاثیر قرار بده. اونجاست که اون قریحه خیلی چیزه، یعنی اون استعداد ضریب هوشی و قریحه خیلی تأثیر گذاره. حالا بسیاری خوب فکر میکنن بیان مثلا برن 4 تا فیلم ببینن روش کپی بکنن، بعضی کپی ناقص هم میکنن مثلا فلان. من به روایتی شنیدم ما الان 100,000 فارغ التحصیل رشته هنر داریم تو کشور، چه آموزشگاه ها چه دانشگاه و اینا، ولی اون نخبه و اینا رو از کجا میتونیم توش تشخیص بدیم؟ کجا تو کشور وجود داره که این 100,000 نفر رو بیاره فیلتر بکنه، مثلا از توش 10 تا 20 تا 30 تا رو گزینش بکنه، یه دوره تکمیلی واسه شون بذاره که بتونه اون نخبه ها رو توش در بیاره. آلمان یه چیزایی داشت فخخ شده، مثل بانک صادرات ما تو هر روستایی میرفتی مثلا شعبه داشت، یه فخخ شده دانشکده بهش میگفتن، یه کمی درس میداد، یه کمی آموزش چیز میداد، خیلی هم فراگیر بود، چیز نداشت. مثلا که میتونست بره تو این فخخ شده درس بخونه، خیلی عام بود. چون اینا میرفتن درس یاد میگردن، که یاد میگرفتن اون اجرا میکردن، خیلی خودشون توش ابتکارن.
یک لول از این بالاتر روی دانشگاه بود که این خیلی کار عملی، اون فوق العاده مثل هنرستان ما بود، هم درس می‌خوندن هم یکم کارگاهی کار یاد. دانشگاه صرفا تحصیلی بود و تئوری و اینا. یا فوق اوبرشوله بود که اینا چیز بود، ترکیبی از تئوری و عملیاتی و چه و چه و چه. باز یه لول از این که 4 تا دانشکده بیشتر توی آلمان نبود که دیگه این نخبه ها رو جمع می‌کردن اونجا، تمام اختراعات آلمان از این تو 4 تا دانشکده در می‌آمد. دیگه اینا دیگه دولت شهریه‌هاشون رو میداد در اختیار. خیلی مثلا جالب می‌خواست لیسانس بگیره حتما باید یه نوآوری می‌داشت، چه برسه به فوق لیسانس چه برسه به دکترا. خیلی که صنعت آلمان از اقتصاد آلمان و خود آلمان یه سلسله مراتبی داشت، گزینش می‌کرد می‌آورد بالا و همین دلیل نخبه‌هاشو خودش انتخاب می‌کرد، آموزش میداد، اینا رو تحویل جامعه میداد. و ما نداریم تو ایران. دیگه ما الان 100,000 فارغ التحصیل الان همین آموزشگاه همینطوری دارن فارغ التحصیل میدن بیرون، برای دانشجوهاشون هم دارن طبقه ایجاد میکنن، یارو به آب و آتیش میزنه، پول جور میکنه، میره توی آموزشگاه درس میکنه، حالا با امیدی که فردا میاد. بیشترشون هم نقش چیز بازیگری داره، چه دختر چه پسر. بعد ببینید اصلا جور دوربین نمیتونه راه بره، چه برسه بخواد بیاد مثلا یه کار مثلا عجیب غریبی انجام بده. خب مثلا خانم پریناز ایزدیار خب چه کرده تو فیلم زن بچه که مثلا منتقد خارجی هم داره به بازیش میپردازه. حالا همه که قرار نیست به تمام تیمایی که میرن تو اروپا مسابقه میدن همه برای قهرمانی میرن، ولی اینی که قهرمانم نشن که قهرمانیشون چیزی کس نمیکنه، اون تواناییاشون که نمیشه نادیده دیگه. برای یه تیم باید بره قهرمان جام بشه، 50 تا تیم که نمیتونه بره. اینی که خب شما تو اون همین نقطه‌ای که اونجا هستید چه بازی تونستی از خودت ارائه بدی که مورد توجه قرار بگیره. حالا من مثلا این که ما تو ایرانم این همه فارغ التحصیل داریم، کجا باید این نخبه گزینشی رو داشته باشیم که بگیم آقا اینا استعداد هستن، این 200 نفر، این 100 نفر، این 50 نفر بیاریم که یه فرصت‌های دیگه به اینا بدیم، چیز کنیم، چی بگونیم، بعد بیاریم اینا. حالا من میگم ما تو ایران همون آدمای نخبه با آب و آتیش خودشونو میزنن یا خودشونو عرضه میکنن، بعد یک اثری هم که میسازن باید 1000 جور این برابر پاسخگو باشن که مثلا چرا این اثر رو ساختن، چرا مثلا این نوآوری رو داشته باشه، چرا. خب مثلا خب جوانی مثل آقای سعید روستایی، خب یه بچه جوانی که حالا جای کار داره، حالا باید سینمای ایران ازش استفاده بکنه. الان مورد چه تقدیری قرار گرفته بعد 4 تا فیلمی که ساخته، بالاخره هر کدومش یه جایگاه اجتماعی داشته، مورد چه تقدیری قرار گرفت؟ یا آقای فرادیش مورد چه تقدیری قرار گرفت؟ یا دیگران دیگه مورد چه تقدیری قرار گرفت؟ شما اگر می‌بینی که این لولش الان 80، چه امکاناتی داری براش فراهم می‌کنی که این لولش بشه 85 بشه 90 واسه یه فرصت‌هایی، در صورتی که این مثل بچه یتیمی میمونه که با تلاش خودش اومده به یه جایی رسیده، حالا تازه به یه جایی هم رسیده نمی‌ذاریم مسیر خودش رو ادامه بده، یعنی نه تنها ازش حمایت نکردیم بلکه هی موانع هم واسش ایجاد کردیم. بعد ما هم چه مشکلاتی الان تو ایران داریم. الان در سال شما چند تا فیلم نام دفترتون میاد؟ به راحتی 30-40. یه چیزی رو اشاره داشتید که باید نبوغی رو داشته باشی تا تو این سینما بتونی بیای وارد بشی، بعد اصلا از اون خودتو تثبیت کنی و بتونی ادامه بدی به عنوان یک فیلمساز. حالا شما که کلی‌تر هم تازه داشتید میگفتید، یعنی تازه تمام بخش‌های هنری که توی فیلمسازی دخیل هست مد نظرتون بود، از فیلمبردار و بازیگر و غیره و ذالک. چقدر مسیر رو امیدوار کننده دارید می‌بینید با توجه به اینکه 40-50 تا کار داره هر سال وارد مجموعتون میشه و بررسی میشه؟ فکر می‌کنید نسل جدیدی شکل خواهد گرفت که آدم امیدوار بشه بهش؟ قطع یقین هست. یعنی مثلا تو همین دوران گذشته خب بعد از انقلاب یه مسیری داشته، بعد از انقلاب خب مثلا اگر این فرصت داده نمیشد خب مثلا آقای فرهادی چطوری میتونست خودش رو ارائه بده؟ خب بالاخره این بستر وجود داره. مدت اینکه دولت توی فراهم کردن این بستر چقدر نقش داره، من میگم نه تنها نقش نداره بلکه مانع هست. در صورتی که خب حاکمیت‌ها باید بیاد این بستر رو برای جامعهش فراهم کنه، استعدادا رو توش شناسایی بکنه، بهشون میدون بده که اینا بتونن. حالا یه آدم تو حوزه اقتصاد، یه آدم تو حوزه صنعت، یکی تو حوزه فرهنگ، حالا فرهنگ هم حقوق مختلفی داره. خب میشه مثلا فقط من خیلی نقش دولت رو نه تنها مؤثر نمیبینم بلکه مخربم میبینم. حاکمیت رو عرض میکنم. باز تو حوزه هنر خیلی دخالت میکنن، یعنی خیلی هم که دخالت میکنن اصلا تخصص ندارن.
خب بخش خصوصی چه تاثیر و کمکی میتونه روی این بخش حوزه بذاره؟ خصوصی چرا باید این ریسک رو قبول کنه؟ مثلا الان شما یه فیلم مینیمم 70-80 میلیارد تومان 60 میلیارد تومان هزینه‌شه، خیلی ریسک بالاییه. خب چرا بخش خصوصی باید بیاد این ریسک رو قبول کنه؟ خب یه زمانی که مثلا چیز بود، خب الان من میبینم خب این که میگم حاکمیتش نقشی نداره، خب شما نگاه کنید جنگ که تمام شد، خدا رحمت کنه آیت الله شنیده افسانجانی رو، میخواد صنعت کشور ساخته بشه، خب اومدن اعلام کردن آقا هر کی هر طرح اقتصادی داره در اقتصادیشو بیاد 30%شو خودش بذاره، 70%شو تسهیلات ریالی ارزی بده. خب صنعت کشور یه تکونه. ما همین فرمول صنعت گردشگری کشور تکون خورد. ما الان مثلا فضای فرهنگی اینی که من میگیم که پیشگیری بهتر از معالجه است. شما هر چی جامعه رو درگیر بکنید، وقت روزانه‌شو پر بکنید، کمتر به بزه‌های اجتماعی فکر میکنه. چرا میگن تو مناطق محروم بزه اجتماعی زیاده؟ به خاطر اینکه مردم وقتشون رو خودشون باید پر کنن، خب میرن توی چی میگن باغات و همین تو حاشیه و اینا. آدمایی که تو حاشیه میرن خب چیکار میکنن؟ آقا مشروب بکنیم، مواد بکشیم، چی بکشیم چی. درصدی که خب وقتی که این آدمه رو شما بیا سرگرمش بکنی، بیاد مثلا بشینه فیلم ببینه، تئاتر ببینه، رمان بخونه، چه بکنه مثلا عوارضش برای جامعه کمتره، یا این که بره شروع کنه مواد بکشه، مشروب بخوره، نمیدونم حاشیه پیدا کنه، چه. خب الان شما نگاه کن تهران به این بزرگی با 12 میلیون 13 میلیون جمعیت یک دونه سالن کنسرت‌هال بخش خصوصی نداره. چند تا ما سالن تئاتر استاندارد داریم الان غیر از تالار وحدت و تئاتر شهر، مثلا تالارهای دیگه چی؟ حالا این اواخر مثلا آمریکا با 320 میلیون جمعیت 40,000 سالن نمایش داره. یعنی ما با اون استاندارد بخوایم بریم مثلا با 10,000 سالن سینما داشته باشیم. حالا 10,000 تا هیچ. ما جمعیتمون مثل ترکیه است. صنعت فیلمسازیمون از ترکیه جلوتره. ترکیه 3700 تا سالن سینما داره. ما چند تا داریم؟ به برکت این مال‌هایی که داره ساخته میشه که خودشون سینما میسازن، نه که از باب اینکه دلسوز سینما هستن، بلکه به خاطر که بر مجوز نه پاخور مجتمعاشون زیاد بشه دارن سالن سینما میسازن. با این اوصاف الان 800 تا رو پر نکردیم. حالا پراکندگی هم اونطوری نیست که یا مثلا سهم تهران از تعداد مالا و سالن سینما چقدر شهر اصلی دیگه نه به چه من میگم صورته؟ تازه تهران، همین تهران هم که تازه میگی بیشتر بوده، مثلا چی ما الان شرق غرب تهران ما خب یک کمی شرایطش بد نیست، ولی شرق تهران مثلا صفره، شمال تهران مثلا صفره. نه بس هم صد چیز دیگه. میخوام بگم دولت کجاست؟ مثلا الان شما میخوای بری یه فیلم بسازی، خب مثلا الان نیاز پیدا میکنی مثلا 2/3 بودجه رو تامین کردی، 1/3 بودجه رو کم دادی، میخوای بری تسهیلات بگیری، میتونی؟ نمیتونی. میخوای بری سینما بسازی، الان تو تمام بانک‌ها برو من دارم یه مجتمع فرهنگی میسازم، اگه 1 میلیارد تومان بهت وام دادن، ولی تو دلت بخواد حاکمیت تو کار دخالت میکنه، انگولک میکنه، مثلا جوری مانع کارت هست، ولی اینی که تسریع بکنه روند کارت اصلا چیزی وجود. به همین دلیل میگم این این تناقض وجود داره، چشم اندازی خیلی چیزی وجود نداره. ولی از این جهت هم چون این علاقه وجود داره برای آدمایی که میخوان وارد این حرفه بشن و نیاز جامعه هم هست، بالاخره الان اینا دارن خودش همدیگه رو پیدا میکنن، تولید کننده و مصرف کننده دارن همدیگه رو پیدا میکنن. ولی بهترینش اینه که حاکمیت خیلی دخالت نکنه، بذار حالا که کمک نمیکنی دیگه حداقل خراب نکن، بذار اینا با هم خودشون با هم یه جور کنار میان. درسته که اگه سینمای ما بذارن مسیر طبیعیشو طی بکنه، خیلی نیاز هم به دولت نداره ها. شما نگاه کنید ما الان 90 میلیون جمعیت کشور، اگه ما سالی یک بار مردم برن سینما میشه 90 میلیون قطع بلیت. مینیمم استانداردش یک بود. درسته که الان چقدره؟ هر 3 نفر یه نفر. پارسال 35 میلیون بوده. امسال با این روندی که داره میره فکر نمی‌کنم به 30 میلیون برسه. مگر اینکه شرایط اکرانمون بهتر بشه. خب اینا خب خیلیش برمیگرده به نوع فیلمسازی موندی. کی داره این سیاست گذاری رو انجام میده؟ اصلا کسی واقعا نمیدونه. چه اتفاق میفته؟ خب یه سالایی سینماه هم جنس فیلم‌ها فرق میکنه، هم تعداد مخاطب فرق میکنه، این همچی شانسیه؟ نه خب شاید اون جنس فیلم‌های طنزی هم که تو 2-3 سال گذشته بوده یه کمی تکرارش زیاد شد، شاید اون هم داره تماشاچی رو وام میزنه. مگر نیاز اجتماع هم بود دیگه، یعنی کرونا که اومد، پاندمی که شد. میگم چیز بود، میگم شاید مثلا خود اون یه زمانی برای مردم جذاب بود، ولی چون خیلی داره دیگه تکرار میشه دیگه برای من مثل غذای خوب میمونه. شما یه غذای مطبوع رو
هی بخواید زیاد تکرارش بکنی با دهنت میفته، یعنی چیز پس میزنی. ولی نمیدونم چرا باید واقعا اینا مثلا یکم میدانی در موردش تحقیق بشه که چرا ریزش. ولی الان فعلا این 3 ماه اول سال خیلی شرایط اکران سینما خوب نبوده، مگر اینکه حالا از این 9 ماه بعدیش یکم شرایط بهتر بشه. ولی میخوام بگم دولت خب هیچ کمکی نکرده، هیچی، یکم مخربم بوده. بزنم مسیر طبیعیش بره. حالا اینکه میفرمایید استعدادا بالاخره چون جامعه نیازمنده بالاخره میگردن خودشون رو تحمیل میکنن فلان، ولی هیچ جایگاهی رو من الان توی حاکمیت نمیبینم که اون به خاطر ابزار گسترده‌ای که در اختیارش بیاد استعدادها رو چی میگن کشف بکنه، بهشون فرصت بده، یه کمی بتونه بستر ورودشون رو فراهم بکنه. مگه خود اونا بیان با تلاش‌های خودشون رو تثبیت کنن، مثلا به من نوعی که تایید کنندم خودشون رو ثابت کنن که من قبول کنم روشون سرمایه گذاری. نکته جالبی رو دارید میگید. نزدیک 10 سال پیش مدرسه ملی سینما راه افتاد. فکر کنم 2 سالی کار کردن. من همینطوری داره تو ذهنم میچرخه اسما بچه‌هایی که فارغ التحصیل شدن الان این نسل جدید سینا، امید شمس، علیرضا قاسمی، برادران ارگ، همه خروجیای اون مدرسه ملی بودن و انگار هر زمان بیاد اون کاره به صورت درست اتفاق بیفته خروجیایی میشن که میتونن آینده سینما رو بسازن. جایگاه خلاقیت رو توی کل این فضای سینمایی امروز کجا میبینید؟ اصلا آیا وجود داره؟ نه عرض کردم دیگه خدمتتون، مثل اون خلبانا و اینا، خب بالاخره اونجا استعدادها خیلی چیزه، یعنی ضریب هوشی خیلی چیزه. اون ضریب یعنی شما اگه نیاز جامعه رو خوب تشخیص بدی، اون ضریب هوشی که در خدمت شما قرار میگیره که بدونی که نیاز جامعه چیه، حالا باید چی رو با چه کیفیتی ارائه بدی. اون کیفیت هم اگه بخواید شما یه درجه این لول اپش کنی، افزایشش بدی، خب این باید برمیگرده اون ضریب هوشی آدم‌ها دیگه. مثل یه مخترع صنعتی بونه که اول بتونه بیاد جامعه رو نیازش رو تشخیص بده. خب مثلا الان جامعه نیاز داره به یه وسیله که راه بره، خب میام مثلا ماشین بخار رو چیز میکنه، یه وسیله میخوایم که پرواز کنه، میاد هواپیما. حالا بگذاریم که در طول تاریخ استعدادا میان اونو مودیفایش میکنه، هی افزایش. ولی اون چیز اولی که آقا ما یه چیزی میخوایم جاروی خونه رو بعد با جارو دستی بزنیم، نه یه چیزی میخوایم بیا آشغالا رو جمع کنه، خب میره چون ضریب هوشیش بالاست میره یه چیزی رو اختراع میکنه، مثلا میشه ماشین جارو برقی، یا یه چیزی رو اختراع میکنه میشه مثلا ماشین لباسشویی. اون آدمای عادی آیا این کارو کردن؟ قطعا نه. آدمایی بودن که یک ضریب هوشی بالایی داشتن، مثل نیوتن، مثل هزار مختلفی که در طول تاریخ اسمشون ثبت شده. خب این همه آدم تو طول تاریخ آمدن رفتن. خب ما تمام کسایی که تونستن زندگی بشر رو متحول کنن، نخبه‌هاشون شاید مثلا 50 تا نباشه. آینده سینما ایران چجوری می‌بینید؟ چون یک چیزی هستش که هیچ وقت نمیتونیم نادیده بگیریمش. اصلا نمیشه نادیده بگیری. هر چنگم شما بخواید سرکوبش بکنی نمیشه. نیاز جامعه است. مثل همین نیازی که مردم در روز غذا میخورن، هم تا چه اصلا نیاز جامعه است. اصلا نمیشه نادیده. ولی فراز و فرود داره. نمیدونم آیندهش چجوری میتونم پیش بینی کنم. ولی قطع و یقین اگه بهش میدون بدیم جایگاه رفیع تری از وضع موجود خواهد داشت. مثل همین خب ما الان 3 سال 4 سال بود تو جشنواره خارجی حضور نداشتیم، ولی به محضی که الان یه روزنه باز شد دوباره حضورمون رو داریم یکم پررنگ میکنیم. اجازه بدن چرا میشه امیدوار بود. بریم سمت جمع‌بندی. بله. توی گفتگویی که داشتیم برای من مسئله این بود که بتونیم بپردازیم به نقش تهیه کننده و تفاوتش با سرمایه‌گذار بدونیم. در مورد این موضوع با هم دیگه گپ زدیم. نگاهی انداختیم به کارنامه کاری شما، ببینیم بر اساس چه دغدغه‌ها و چه پارامترهایی انتخاب می‌کردید فیلمایی رو که ورود کنید بهش روش سرمایه‌گذاری انجام بدید. دغدغه اجتماعی براتون اهمیت داشت. اومدیم نگاه کردیم به این که ببینیم بر اساس چه المان‌هایی فیلمنامه‌ها رو انتخاب می‌کردید. متوجه شدیم یک نگاهی دارید که جلوتر از جامعه باید پیش بره و 1 سال 2 سال آینده جامعه رو بتونه پیش بینی کنه. برای همین از این سمت میرفتید سمت انتخاب کردن فیلمنامه‌هایی که به دفترتون میومد. برای من مهم این بود که بدونم چرا با توجه به اینکه فیلم‌های کمدی تو سینما امروز ایران از لحاظ اقتصادی پرفروش‌تر هستن، هنوز دارید توی اون مسیر قدیم خودتون فیلمایی که دغدغه اجتماعی داره
سرمایه گذاری میکنید و پیش میرید. در مورد این موضوع هم با هم دیگه گپ زدیم. در مورد حواشی که برای فیلم جدیدتون زن و بچه شکل گرفته با هم دیگه یک مقدار صحبت کردیم. در مورد موانعی که جلوی راه یک فیلمساز وجود داره توی شرایط فعلی ایران صحبت کردیم. چیزی از قلم افتاده بخواید در موردش گپ بزنید؟ چیزی به ذهنم نمیرسه. بسیاری. من 2 تا سوال دارم از همه مهمونا میپرسم. کوزی کورنر جاییه که آدم‌ها خلاق‌ترین حالت ممکنه خودشون رو دارن تجربه میکنن. جاییه که تصمیم گیری های خلاق خودشون رو انجام میدن. کوزی کورنر آقای ساداتیان کجاست؟ واقعیتش من خودم رو خیلی آدم باهوشی نمیدانم که مثلا فکر کنم یه ذره به هوشی خیلی مثلا عجیب غریبی برخوردارم، ولی خب دغدغه هم زیاده. یعنی مثلا خب من چون کار دولتی میکردم یک زمانی، خب شاید مثلا تحت تاثیر اون فضای سیاسی هم هستم، ولی خب خیلی وقت از اون فضا دور شدم. به همین دلیل مثلا مدیری مدرسه هم هستم، مثلا کار فرهنگی رو خیلی جاش رو خالی میبینم. عموما جامعه‌ای که شعار زیاد میده به واقعیت‌ها کمتر توجه میکنه. حالا من فکر کردم مثلا یه گوشه‌ای به سهم خودم مثلا بتونم به اندازه ایپسیلونی مثلا چه کار بکنم، حالا چه مثلا حوزه آموزش مدرسه، چه تو حوزه فیلمسازی. ولی خب تو حوزه فیلمسازی نگاه کردم دیدم اگر آدم بتونه کار بکنه یک مخاطب 90 میلیونی داره. حتی اگه بخواد به بازار داخلیش فکر کنه یک مخاطب 90 میلیونی داره. اگه آدم بتونه فضای فراهم بکنه که آثاری تولید بشود که بتونه به اندازه ایپسیلون 90 میلیون رو تحت تاثیر قرار بده، خب این 90 میلیون نمیگیم حالا همه‌شون حتما میرن یک اثری رو میبینن، ولی هرچند که ممکنه در طول زمان ببینن. مثلا خب بعضی آثاری که اسمشون سر زمین میفته مخاطب 30-40 میلیونی دارن. خب من میگم 40 میلیون یک اثری رو میبینه، اگر 10% تحت تاثیر قرار بگیره میشه 4 میلیون. اگر از این 10% از این 4 میلیون میشه 400,000 نفر. شما چی کار میخواید بکنید که بتونید یهو 400,000 نفر بیان با ولع بشینن اثر شما رو با تمام وجود ببینن؟ خب قطع یقین اگر پیام‌های اجتماعی، پیام‌های سیاسی، حالا هر پیامی که هر اثری ممکنه یه رسالتی داشته باشه بتونی پیامش رو به اون آدم‌ها منتقل کنه، قطع یقین تو این تحول اجتماعی جامعه خیلی میتونه نقش کلیدی داشته باشه. شما نگاه کنید یک آدمی وقتی که تو صراط مستقیم حرکت میکنه خودش عاقبت بخیر میشه، بچه‌اش عاقبت بخیر میشه، نسل آیندهش عاقبت بخیر میشه. خانواده‌هایی که خدای نکرده یه بزای اجتماعی توش بوده یا رو خودش رو بدبخت کرده، بچه‌اش رو بدبخت کرده، نسل آیندهش هم بدبخت کرده. اینی که برای اون بهبود اون شرایط خب قطع یقین به نظرم هر کاری مثل آب چی میگن سالم و آب غیر سالم میشه. اون آب سالم باشه همه میخورن لذتش هم میبرن، خدا نگه یه آبی ویروسی توش داشته باشه یا اون ممکنه یه جامعه رو آلوده بکنه، همه کارشون رو به بیمارستان بکشه. پس سر این که ما چیکار میتونیم بکنیم، حالا هر آدمی هم به اندازه وسعش چیکار بکنیم که بتونیم به اندازه اون ایپسیلونه تو سطح جامعهمون تاثیر داشته باشه. من فکر میکنم سینما خیلی نقش داره. حالا با توجه به اینکه چند جای مختلف تو حوزه‌های مختلف دارید فعالیت میکنید، تو سینما به عنوان تهیه کننده هستید، به عنوان مدیر مدرسه تو فضای فرهنگی و آموزشی حضور دارید، فعال اقتصادی هستید. خودتون تعریفتون از خودتون چیه؟ چی میبینید خودتون رو؟ بالاخره انسان وقتی که میاد میره چه چیزی رو خودش یا اصلا طبیعت انسان، ذات انسان، یا بگیم خدا از انسان چه چیزی رو انتظار داره. خب مثلا ما ببینیم تو طول تاریخ آدمایی که اومدن رفتن چیکار کردن. مثلا سعدی چیکار کرده؟ خب کاری نکرد، سر شعر گفت. حافظ چیکار کرد؟ شعر گفت. نیوتن چیکار کرد؟ 2 تا اختراع کرد. مهم اینه که میگم دیگه هر آدمی هم باز به اندازه ظرفیت محیطی که توش پرورش پیدا کرده. یه آدم ممکنه مثلا اومده مثلا کشاورز خوبی شده، یه آدمی خب اینا از دسترنج اینها پیرامونیاشون تونستن بهره ببرن، یه رفاهی واسه جامعهشون ایجاد بکنن. بالاخره صنعت که اومده یه کمی رفاه تو زندگی بشر درست کرده. یه زمانی می‌خواستن خونه بسازن باید با بیل مکانیکی پی می‌کردن فلان، الان بیل مکانیکی اومده مثلا کار یه کارگر رو با یه
چنگک که مثلا کاری مثلا 5 تا کارگر در روز انجام میده، یا ماشین لباسشویی اومده خانوما رو اینقدر از این مشقت نجات داده. نمیدونم چه قرار آدم میگه چه انتظاری حیات بقاش قرار آدم چیکار بکنه؟ معجزه‌ای که نمیتونیم بکنیم، فیل هوا نمیتونیم بکنیم، ولی اگر هر چیزی از بخشی از این زندگی رو انتخاب کردیم برای تاثیرگذاری، سعی کنیم اون رو درست انجام. یا آدمی اومده دزد و کلاهبردار شده مثل اون آب آلوده است، یا آدمی هم اومده سعی کرده مثلا حالا کاری میکنه از دسترنج درآمدش 4 تا مدرسه بسازه، 4 تا بیمارستان بسازه، یا کار خیریه بکنه مثل اون آب شرب خالص فلان. اینه که آدم باید ببینه تاثیراتش، بالاخره عمر کم زیاد میگذره، آدم ببینه تاثیراتش توی عمری که داره چقدر. جالبه به این تاثیرگذاری اشاره کردید. من سینماتک قلهک اومد تو ذهنم، کاری که بشرا فیلم انجام میداد، حضورش اصلا کنار خود ما کمک کرد. مثلا ما تدکس تهران رو تو سینما آستارا برگزار کردیم، فعالیتایی که توی حوزه پادکست چه میدونم سال 95 96 داشتید انجام میدادی. انگار تاثیرگذاریه کاملا شاکله همه چیزیه که ما صحبت کردیم. دغدغه جمال ساداتیان اینه که بتونه تأثیری مثبت برای جامعه خودش بذاره و بره. درست متوجه میشم؟ واقعا اینطور. مثلا ما یه سینماتک درست کردیم تو قلهک. خب ما اونجا مستاجر منطقه 3 شهرداری بودیم. خب یه 12 سال اون ادامه داشت. زمان کرونا تعطیل شد، بعدش هم شهرداری با ما همکاری نکرد، کلا اونجا از بین رفت. من کامنت هایی که میبینم، خب بخشایی از آدمایی که میگذارن، خب ما اونجا کلونی درست کردیم 15000 تا عضو داشت. ما حداقلش اینه که برای 15000 نفر آدم اونجا خاطره خوش درست کردیم. من کامنت هایی که میگذارم اینم دلتنگیاشون رو دارن بروز میدن که چرا اینجا رو باز نمیکنید، چرا فلان نمیشه، چرا فلان نمیشه. ما اونجا خاطرات خوش داریم. من همین میگم که آدمایی که میگم ما اونجا خاطره خوش داریم، من به اندازه ایپسیلون تاثیر داشتم که اونا 1 ساعت‌های خوشی رو اونجا سپری کنن، شاید اقنام بکنه. سوال آخر، این گفتگو رو دوست دارید به کسی تقدیم کنید؟ قطعا یقین. خب آدم در درجه اول به خانواده‌اش، هر آدمی خب قطعا به خانواده‌اش خیلی علاقه داره. هر آدم تلاشی که میکنه سعی میکنه بستر رفاه و آسایش و آرامش رو برای خانواده‌اش فراهم بکنه. خب بعضی وقتایی که من خب برام یه حاشیه‌هایی درست میشد توی فیلم‌ها و اینا، عصبانیت منو که میدیدم چه جوری با من سمپاتی دارن، چطوری با من همراهی میکنن. بعضی وقتی که من عصبانی هستم اونم عصبانی، من که خوشحالم اونا خب نه به خاطر من، نه به خاطر چون اونا درگیرن. اینه که خب قطعا یقین دوست دارم به خانواده‌ام تقدیم کنم چون با من همراهیشون زیاده. عالی. ان شاءالله سالم و سلامت باشید، صحتتون هم بالا سرشون باشه. سلامت باشید. خیلی لطف کردید. تمام. ممنونم که به کوزی کورنر اومدید. خیلی لذت بخش بود گفتگو. متشکرم. همونطور که دارید می‌بینید این کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کوزی کورنر رو به کسانی که فکر می‌کنید این محتوا براشون میتونه جذاب و جالب و تاثیرگذار باشه معرفی کنید. کمکمون کنید تا جامعه مخاطبمون رو بزرگتر کنیم. ما در کوزی کورنر هدف خودمون قرار دادیم تا از سال 3 به بعد به سراغ چهره‌های بین‌المللی بریم و با غیر فارسی زبانان هم گفتگو کنیم. هر چقدر کامیونیتی ما بزرگتر باشه، سریعتر و راحتتر به اینجا و جایگاه میرسیم. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.